اینجا برلینه و امروز قراره تو این ویدیو با این ماشین از برلین بریم به سمت قطب شمال. به نظر شما شدنیه؟ اونم با این ماشین برقی. آقا همسفر ما اومد. سلام. چطوری؟ همسفر آخرمون نباشه سلام. به نظر از پس این چالش برمیای؟ بابا من با شیر و ببر و پلنگ و اینا همه تو اینجور جاها بزرگ شدم. از پسش برمیای. قبل از شروع این چالش بریم با هم تجهیزاتمون رو بررسی کنیم. اینم از ماشین ما که من تبدیلش کردم به یه اتاق چه میدونم پذیرایی و آشپزخونه. تشک مخصوص ماشین تسلا، 4 تا بالشت واسه اینکه اون پشت یعنی پشت صندلی‌ها رو بتونیم بپوشونیم و شب راحت بتونیم بخوابیم. 2 تا بالشت برای زیر سرمون، یه پتو خیلی بزرگ 2 متر در 2 متر فکر کنم 40 سانتی. تامون یه زیر یه پتو. دیگه مجبوریم دیگه. برای این چالش مجبوریم. نمیشه 2 تا پتو بود. فقط ان شاءالله همینه دیگه. نه همین کارهای دیگه انجام نمیدیم. این پایینم که من لپتاپم آوردم برای اینکه بتونم ویدیوها رو چه میدونم مثلا از توی دوربین بریزم تو لپتاپ و همه رو مرتب کنم. کفش اضاف، وسیله‌های کمپینگ، دوربین شکاری دید در شب. آره بریم سمت جلو. کیف امیر که دقیقاً پشت صندلیه. این وسط هم کلی خوراکی مراکی و نوشیدنی هم رو آوردیم و کیف خودم که من خودم به شخص کلی لباس برای عوض کردن آوردم و تجهیزات دیگه نیاوردم چون اکثرا توی ماشین میخوابیم. بعضی از شبا قراره که هتل بغیریم ولی تجهیزات خیلی بزرگی نیاز نداریم. واسه همین خیلی سبک اومدیم سفر کردیم. همین ماشین خودش کلی تجهیزاته. اینم راست میگه. و غذامون هم مجبوریم که اکثرا از رستوران و اینجور چیزا بگیریم. همین آماده واسه این چالش از پسش برمیاییم. اول از همه من اینم به شما بگم که شارژ ماشین الان تقریبا 24% و ما از برلین اولین جایی که می‌خوایم بریم می‌دونید کجاست؟ بعد بریم اسلو، یعنی کجا؟ پایتخت نروژ. برای اینکه ما بتونیم از آلمان بریم به سمت اسلو یعنی پایتخت نروژ ما از 2 تا کشور باید رد بشیم. اینجا آلمانه. ما اول از همه با کشتی بریم وارد دانمارک بشیم، از دانمارک بعد وارد سوئد بشیم و تقریبا یه مسافت خیلی زیادی رو توی سوئد طی بکنیم تا برسیم اسلو یعنی پایتخت نروژ. و از نروژ ما باید تقریبا 2300-400 کیلومتر به سمت شمالی ترین نقطه اروپا حرکت کنیم. حالا مسافت کلیش میدونید چند کیلومتره؟ کلیشو نه ولی من زدم تا نروژ فکر کنم 1 روز و 10 ساعت فقط یک کله بریم. تا نروژ نه 17-18 ساعته ولی مسافت کلی ما بیش از 3000 کیلومتره که با ماشینای معمولی فکر کنم اگر یک کله بخوای بری 1 روز و همون 10 ساعت اینا طول میکشه ولی با تسلا فکر کنم 1 روز و 20 ساعت. 3 روز سوراییم، 3 روز رفت 3 روز برگشت جوری که من حد میزنم. ولی خب تو این ویدیو خواهید دید که چقدر طول میکشه. و تا اسلو ما باید ماشین رو 5 بار بزنیم توی شارژ. پس وقت رو تلف نکنیم و لیتس گو. آقا ما با 6% شارژ رسیدیم به اولین ایستگاه سوپرچارجر تسلا و امیر ببین من همین الان دستشویی من گرفته حالا تو رو نمیدونم ولی خب مثلا خوب موقعیه که ما الان اینجا نگه می‌داریم ماشین رو بزنیم تو شارژ قبول داری ولی اگه تسلا تو ایران بود خب چون که حالا مردم بعد زیاد شارژ می‌کردن و هر سری نیم ساعت طول می‌کشید می‌دونستی مثلا اونجا چی می‌فروختن هلیوم تو هر ایستگاه شارژر. نه با ما که خیلی نمیکشیم. نه ما از قیرون چیه؟ وسط قطب همونی که دود ازش میاد بیرون. من که نمیدونستم چیه بچه‌ها. باز کنم یه نه اون رو نشون نده جلو. و به به اینم از دستگاه شارژ. الان ما دقیقاً اینجاییم هرتزشپونگ توی آلمانیم. شارژ بعدی رو توی دانمارک میزنیم توی کوگه. به به بزن خدش عالی میشه. الان اگه بخوایم بریم چون که شارژ ما فقط 6% تقریبا آره میگه الان 1 ساعت بعد اینجا شارژ کنیم با منفی 84% میرسیم اگه الان بخوایم به حرکت کنیم. ولی دستگاه شارژهاشون فکر کنم قدیمیه این بده معمولا نیم ساعت طول میکشه تا پرشه. خب بچه‌ها مهران الان میخواد تیکت کشتی رو بگیره. دقیقاً از اینجا که رستوک میشه دقیقاً واسه از اینجا ماشین سوار کشتی میشه بعد از اینجا حرکت میکنه میره تا یه شهری از اسم گتزا که توی دانمارکه. من الان که من داشتم فکرمو میکردم یه ایستگاه شارژ دیگه هم اینجا هست و ما اصلا نیازی نیست 1 ساعت ماشین شارژ کنیم 52% داره کافیه. خب یه ذره دیگه شارژ میکنیم تو این تایم میتونم تیکتو بخرم تقریبا 20 دقیقه است که اینجا تیکتو که میگیرم سوار کشتی شدیم وارد دانمارک شدیم شارژ بعدی رو توی دانمارک میزنم. یه خبر بعد
امروز فقط میگه ساعت 6 داره. نه بابا اگه میشه آره یکم بعد داشته هر 2 ساعت یه بار میاد معمولا. برای ساعت یکم داره ولی امکانش هست که رزرو شده. ولی خب زمستون شاید هم کنسل شده نمیدونم چون زمستون کسی معمولا نمیره. هواپیما نیست ماشین ببرم. سواله. هلیکوپتر رو بچسبونیم. اگر کشتیگیرمون نیومد مجبوریم که از اینجا بریم به سمت شمالی ترین نقطه دانمارک که میشه اینجا. خب در اونجا هم شنا کنیم. فردریشهافن اسمشه، فردریشهافن. از اینجا هم کشتی هست که ما رو میبره سمت سوئد گوتهبورگ. و اینجا توی گوتهبورگ اینجا دقیقاً محلیه که وایکینگ‌ها بودن. این چه جزیره کوچیک داره. خب آقا یه آپدیت جدید، کشتی بعدی ساعت 1:30 حرکتشه از آلمان به سمت دانمارک و الان ما باید سری گازش رو بگیریم بریم به سمت کشتی چون که ساعت 12:05 است و حداقل ما 1 ساعت و 20 دقیقه توراییم تا به سمت کشتی برسیم. یعنی دقیقاً باید ما 10 دقیقه قبل از حرکت برسیم. اگه نه دقیقاً 13 دقیقه قبل از حرکت میرسیم که کاملا کافیه چون که کشتی معمولا یا به موقع میره یا یه 5 دقیقه 10 دقیقه مثلا دیرتر هم برسی اوکی. چون ماشینا بعد پیاده شن، ماشین جدید بخوان سوار بشن و اینا ذره طول میکشه. ولی به موقع میرسیم، همه چی اوکیه. وقتمون الکی طرف نمیشه. ماشینم 65% شارژ داره. تقریبا نیم ساعت اینجا بودیم که از 6% تا 65% اوکی. سرعتش خیلی بالا نیست ولی اوکیه. لیتس گو. فکر کنم توقف بعدیمونه که تو خود کشتی باشه. آقا هولیش امیر سمت چپو ببین. یعنی یه جایی داریم میریم که فقط تانک داره میبره این کامیون. دمش گرم. برای محافظت از ما دیگه کم آدمایی نیستیم دیگه بالاخره. آره دیگه برای محافظت از ما تانک و اینا باید بیاد. اصلا کاملا ما اشتباه رفتیم. کاملا نرماله. ما همه مسیر اشتباه رفتیم ولی مهم نیست. خب ببین ما وارد بندر میگن چی میگن وارد چیز اسکله. اسکله با کلاس نه اسکله. آره ما موو کردیم تو اسکله. آره ما موو کردیم الان منتظریم که ترنسلیت ما رو گو کنن تو ترنسلیت بشیم. آقا ما هزینه کشتی رو بدیم و بریم سوار کشتی شیم نهار بزنیم گوش نمیدیم. 140 یورو شد. چقدر 140 یورو چون که ماشین هم می‌خوایم ببریم همیشه گرونه. اگه مثلا من صندوق قایم شم خب یه 15 یورو ارزان‌تر میشه. یعنی من 15 یورو هم؟ آره منم 15 یورو ماشین 110 یورو. ماشین چون که بزرگه هزینه‌اش بیشتره. آقا اینم از لاین ما. تقریبا 15 دقیقه بعد اینجا منتظر میمونیم. کشتی داره میاد. نمیدونم معلومه یا نه. میخواد پیادهشون ببینیم. خب آقا اینم از کشتی ما که همین الان داره چی میگن لنگر میندازه. به به آقا دقیقاً همین جلوه. آقا دریا میاد داره. بعد تابستونا بو ماهی هم میاد. بعد بو ماهی از این مرغای دریایی هستن ها خروسن تو دریا شنا میکنن. از این صدای از این مرغای دریایی هم میاد. خیلی حال میده. لنگر اونجا میندازه ما این رو بریم نه. کاپیتان لنگر رو از اونجا میندازه ولی فکر کنم از اینجا ما باید بریم. یا از این پشت میریم یا از اون پشت. و دیگه میریم وارد کشتی میشیم و اونجا دیگه قشنگ اول جایی که میخوام برم توالت بعدش برم یه غذای بخارادی گوشه بریم آجی سردمون شد. لیتس گو. الهی به امید تو داریم از خاک آلمان از خاک آلمان از آب آلمان آب آلمان داریم خارج میشیم. وای چقدر جا داره. رو ببین کشتی هنوز که هنوز پر نشده. ما داشتیم میترسیدیم که نکنه یه وقت کشتی پر بشه بعد 2 ساعت معطل شه مجبور شیم با کشتی بعدی بریم. چون واقعا این چون یه کشتی دیگه هم تو اینجا میشه. اینجا میشه فوتبال بازی کرد. الان تنها کاری که باید بکنیم که هر چه سریعتر بریم بالا چون که جایی که لب پنجره هستن همه رو سری میگیرن. بعد عجله کنیم. آقا ما اومدیم توی رستوران کشتی یه غذا بگیریم و به اینجا مثل که همه چی دارن. من الان دلم هوس ماکارونی کرده از وقتی که توی آلمان بودم هوس ماکارونی کرده. به هزینه‌شم شد 154 پول دانمارک که تقریبا میشه 20 یورو. آقا اینم از غذایی که ما گرفتیم. حالا اصلا من این پینا رو بزنم روش چون که نمیتونم اینو امرام ببرم. امیر جان بزن ببر. اینم از غذای من. برای من بولونز. من گفتم خارجی باشن. گفتم سوسیس نگیرم. آره سوسیس چقدر درازه. ولی میدونستی سوسیسای دانمارک خیلی مشهورن. جدی میگم. آره سوسیساشون خیلی مشهورن. سوسیس دانمارکی میگن دیگه تو ایران هم هست. سوسیس دانمارکی میگن. ما بریم غذامون رو بزنیم ببرن. 2 ساعت بعد روی این کشتی باشیم. تو این 2 ساعته خیلی وقت داره حرکت میکنه. نفهمیدی؟ حواسش یه جای دیگه بوده. بعد که میرسیم تقریبا فکر کنم 600 کیلومتر دیگه بعد رانندگی کنیم. امشب تو سوئد میخوابیم. دانمارک رو میگذرونیم امشب سوئد میخوابیم. من خود دانمارک خاطرات بد دارم. بازداشتگاه بودم یه
اومدیم تو بالکن کشتی، بهش میگن تراس. از بس هوا سرده که من دارم یخ میزنم و اینو در نظر بگیر ما هنوز 2800 کیلومتر باید تا قطب شما رانندگی کنیم و اختلاف دما بعضی وقتا به 20 درجه میرسه. مثلا اگه برلین 0 درجه باشه اونجا زیر 20 درجه است. از همین الان احساس می‌کنم مثلا تو برلین گرم بود، آفتابی بود، یه ذره سمت قطب شمال هوا یه خط سرد شد و تازه اولای راهی. مطمئنم تا برسیم دیگه یخ میذاره. آقا من خیلی وقت اینو نگفتم ولی واقعا من کنار جوبم میرفتم اینو میگفتم دیگه. الان اینجا باید بگم، میگه بزرگترین اقیانوس جهان آرام است، پس آرام باش تا بزرگ شه. به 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 یه چیز بهت یاد میدم حالشو ببر. ببین میدونستی وایکینگا چی میگفتن؟ نمیگفتن سلامتی، میگفتن اسکول. تو فیلم چیز دیدم، به خدا تو فیلم وایکینگا دیدم کچری کی بود؟ رگنر. به خدا رگنر. آره رگنر. اسکول. بعد اونو لیوان هم میزنن زمین. یه دونه اینو دیگه نمیشه. اینی که اینجا رو تمیز کنه جارو رو میزنه تو سرمون کثافت و اینجا زحمت کشیدم. اینجا برده میکنه تو. آره بابا این خوب نیست. خب بچه‌ها ما رسیدیم دانمارک. بالاخره هر شروع یک پایانی داره. هر چه دخترو ناموسا نیم ساعت بهش فکر کردم. ولی ما نمیخوایم پیاده شیم. همه پیاده شدن رفتن تو ماشین. ما آخرین نفر مییم پایین. ما آخرین نفر. من هنوز استوری به اندازه کافی نگرفتم با استارباکس. به بچه کافی خوشمزه. به خدا اسکول. الان وقت اینه که کاپشنو درارین. همم تو ماشینن منتظرن. گفتم ما آخرین نفر. کافیمون که اصلا چایی نیست و برداریم بریم تو ماشین. Let's go. به آقا ما همین الان مرزم رد کردیم و رسما وارد دانمارک شدیم. چه حسی داری؟ همین الان وارد دانمارک شدیم. واقعا یه حس عجیبی دارم. حس اسب مثل اسب دیدیم. پشت سر یه دونه ایست بازرسی بود ولی هیچ پلیسی ندیدیم. سری قبلی که من وارد دانمارک شدم یه تیرکمون همراهم بود و این پلیسا ما رو گرفتن. یه شب رفتیم بازداشتی ولی این سری هیچ پلیسی نبود. حالا من نمیخوام بگم دقیقاً برای چی پلیس نبود و بگی. آره نگو وقت میفهم اخراجشون میکنم پلیسا رو اینا رو. بله بالاخره سیاست کثیفه دیگه. خیلی. و اینکه این سری ما فقط 4 تا چاقو همراهمونه. البته یکیش میوه خوری حساب نمیشه. ما همین الان رسیدیم سمت ایستگاه شارژ بعدی توی دانمارک و ببین الان فکر کنم بار پنجم یا ششمه که من میام توی این ایستگاه شارژی که اینجا هست. هر سری که میخوام برم سوئد میام اینجا شارژ کنم. یعنی همه جا اینجا رو بلدم. ما الان دقیقاً 2% شارژ داریم. بین 30 دقیقه تا 40 دقیقه بعد اینجا شارژ کنیم و ایستگاه شارژ بعدی ما توی سوئد هستش. توی لود کوپنهاگ میشه دقیقاً اینجا بعد از مالمو. الان میریم کوپنهاگن. میدونستی کوپنهاگن به مالمو وصل میشه و اون پلی که کوپنهاگن رو به مالمو یعنی که از شهرهای سوئد وصل میکنه که از مشهورترین پل‌های اروپا است. اونجا چند تا فیلم سینمایی هم ساختن. چه فیلمی؟ نمیدونم. خب من چه میدونم؟ من فقط شنیدم چند تا فیلم سینمایی. بابا دیدی مثلا فامیلام چه میدونم میرن موفق میشن بعد هیچ چوسی میخوای بیای مثلا بعد میگن من فامیلم اینه من میگه شغلش چیه نمیدونم. والله آجی ما اطلاع نداریم دیگه. خود چیکار کنیم؟ بزنید گوگل پل چی میشه باراج بزنید باراج این اروپا خودش میاد. تمام شد. آخه ما بالاخره رسیدیم به کوپنهاگن پایتخت دانمارک و یه ذره دیگه وارد سوئد میشیم. داره از چشام میزنه. از چشای منم همچنین. الان 1 ساعت رو به تو ماشین داریم رانندگی میکنیم. من بیشتر از 1 ساعت رو به ساعت نمی‌شم چون من تو مسافرت خیلی نوشیدنی میخورم. بعد هی باید هر 1 ساعت یه بار وایسم. 38 دقیقه دیگه ما میرسیم به ایستگاه شارژ بعدی و چند دقیقه دیگه ما از این پلی که بهتون گفتم که یکی از مشهورترین پل‌های اروپا است رد میشیم و این پل کوپنهاگن رو وصل میکنه به سوئد. قشنگ 8 کیلومتر زیر آب. حالم بده. ببین من به آب فکر میکنم یاد اون میافتم. حرف کبیر بزن. آفرین. همین الان چه حسی داری؟ به زور یه مکدونالدز پیدا کردیم. آقا منم هر چه سریع‌تر باید دوست دارم برم.
بدترین حس دنیا همین یه حس هست. تو ماشین گیر بیافتی پرم باشی. خیلی شاد شدیم واقعا آقا بران، درسته؟ بله. تو کل عمرم انقدر من همچنین اینقدر ادرار بهم نچسبید. من همچنین بزرگترین لذت‌های دنیاست، مخصوصا وقتی که باید ولی نمیتونه. خب آقا بریم به سمت سوئد. بعد یه حسی داره بهم میگه اونجا مامورای سوئد به ما گیر میدن. تا الان به من گیر یه حسی بهم میگه اونجا کنترل میکنن الان. ان شاءالله که یا حداقل میاد میپرسن اینجا چیکار میکنید و این داستان. ولی چیزی همراهمون نیست بخوره. ما فقط میگم 3-4 تا چاقو همراهمونه که اونا مجازن، چیزی نیست. به آقا با کم کم داریم وارد این پل یا این تونل یا چی بگم، یه چیزی دیگه بهش نمیگن واقعا. بیشتر تونل باشه تو پل. داریم کم کم واردش میشیم. آقا اینا هم یکی از مشهورترین پلایی که بچا زیر آبه. آره تونل زیر آب. اینجا رو ببین آقا، ما الان داریم قشنگ از زیر آب دریای بالتیک رد میشیم و خیلی هم طولانیه. فرض کن اینجا تا اینجا رو با هم وصل میکنن. یه تیکش میاد بالای آب. این جزیره هم مصنوعی ساختن. فکر کنم چند میلیون یورو هزینه این جزیره بوده و بعدش دوباره میریم زیر آب. با کلاس بذاری حاجی خدا بخواد اینجا رو بخریم. زیرابی رد میکنیم. پولی چه مثال خوبی. مثلا زنگ بزن بگو کجای، بگو زیرابی دارم رد میکنم میریم سوئد. فشوازی آقا واقعا اینجا میشه گفت. ما داریم الان کل این وسیله ها رو زیرابی رد میکنیم تو سوئد. کاملا درسته دیگه، ضرب مسئله کاملا درست. آقا علی گریزی داره من زنگ میزنه. علی گریزی حاجی حدس بزن کجام؟ کجایی؟ من زیرابم. زیرابم آره، واقعا زیرابم. و بعد همین الان رسما وارد سوئد شدیم و ما تو سوئد نمیمونیم. ما فردا وارد نروژ میشیم. من نروژ تا الان نبودم ولی سوئد و دانمارک بودم. آقا ما فردا وارد کشور سوم میشیم، یعنی 3 تا کشور رو رد میکنیم. خیلی احساس خوبیه. عوارضی همین پل است که ما الان ازش رد شدیم. هلو کارت پلیز. چقدر اینا مهربونم. گفت یس. حال کردی؟ خیلی مهربونه. آدم خیلی خوبیه. چون گفت یس. آره دیگه. زبان به عالی ترین شکل ممکن. میای تو این کشور هیچ کلمه دیگه نمی‌فهمی. آره بلدی که بابا ایرانیه. ببین ایرانی‌ها همه جا هستن. موفقیت. افغانی دمت گرم. عشق حاجی منم افغانم البته. دمت گرم. کرت بشم. خوب شد اینجوری نگفتی. اینجوری پلیس ورزی. یا عادی. حاجی بهمون گیر بده الان من ضایع میشم. ما مواد همراهمونه. مواد جاد بزن. مواد همراهمونه. بزن پایین. خدا رو شکر. ولی من چون تو ویدیو گفتم این حسو دارم الان ضایع شدم دیگه. مشکلی الان من ضایع شدم. هنوز 2 تا کشور. ان شاءالله پلیس بعدی. ان شاءالله نروژ. امیر جلو رو ببین. مکس مهران خیلی از این مکس تعریف کرد. میخوام برای بار اول برنامه اینجا. الان رسیدیم سوئد. این توقف سوم ما برای شارژه و با 3 تا توقف ما از برلین اومدیم به سوئد. الان تو سوئدیم، یعنی کشورم رد کردیم. بریم ماشین رو بزنیم توی شارژ، یه ذره شارژ بشه، خودمون هم بزنیم توی شارژ. گوشنمه. بریم مکسی شما خوشمزه بخوریم. آره اومدیم مکس. یس. آقا من برای خودم از این سالاده میخوام بردارم چون من رژیمم. الان 10 تا ساندویچ. خب ببین عذاب وجدان همون 10 تا ساندویچ باعث شد من سالاد بخورم. داشتم رو هم می‌کردم حسینم سرف دست زدم رو شکمم، گفتم وای حامله شدم. بعد گفتم نه دیگه بعد از همین الان سالاد بخورم. آقا برای تو چی بگیرم؟ همبرگر بگیرم؟ برام منو بگیرم برای حالا یه دونه چیز برگر اوکی، یه دونه اوکی. من که رژیمم یه دونه چیز بزنم کنارش. یه دونه کوچیکه. خب آقا اینم از شام امشبمون که چقدر شد؟ 233 پول سوئدی که شد تقریبا 20 یورو. بریم منتظر غذامون باشیم. خیلی گشنمم. اینم از غذای ما، یه دونه سالاد مخصوص. اینم من قاچاقی رد میکنم بره. این برای من چیز برگره. خیلی دوست دارم ببینم که نظرت راجع به مکس چیه. همین حواست باشه که خیلی آدم اینو میبینه. الان تو اگه یه حرف بد بزنی مکس برشکست میشه فردا. دیگه هیچ ایرانی از مکس نمیخره تو ایران. همه چیز مکس به بخور. من به زور میگم بخور. خیلی خوشگله. آقا دلتون نخواد. تازه است نه؟ ببین گوشتش هم معلومه که تازه است. قرمز. چطور بود؟ حاجی جهل. از برگر کینگ و مکدونالدز بهتره. یه چیزی میخوام بگم که نمیشه واقعا پخش کرد ولی خیلی عالیه. این یعنی چی؟ یعنی همون چیزی که امیر گفت و تو ذهنتون تصور واقعا عالیه. ولی خیلی خوشمزه است. من همیشه میرم سوئد میام مثلا عاشق مکسم. آرمانم دوست داره. شالی روز پوریا میارم اونجا غذا بخورم. سالادش هم ببین چقدر مثلا چیز از این چیزا گذاشتن. خیلی باحال نمیدونم ولی رژیمیه. تو فیلم‌ها دیدم آدمای پولدار میخورن واسه همین منم میخوام با کلاس باشم همین کارا رو میکنم. آقا ما رسیدیم به ما رو گاو میگه. یعنی الان تو داری میگی ما یعنی ما گاویم. من خسته شدم. تو چی خسته نمیشی؟ در این مورد من واقعا به خودم حق میدم که من ماما کردم خستگی. تو از ماشین بپرس چوری خسته میشی. من یه دکمه آتوفال همش تو گوشیام. آجی یه کله ولی من عاشق دیگه این چهارمی. آره یکی دیگه هم میزنیم بعد میخوابیم. من عاشق رانندگی ام. من از صبح تا شب که میتونم رانندگی کنم. امروز من صبح تا شب رانندگی کردم. شاید یه روزی چالش بذارم 24 ساعت رانندگی بدون استرس.
استراحت. مثلا استراحت هر 2 ساعتی مثلا یه 10 دقیقه استراحت برای از همون چیزا که خودتون می‌دونید. ما عادت کاری هم نمی‌کنی. نگاه کنید اون پایین اصلا اینا گازه، یه توربوزه، یه اتوپایلوت هم از اتوپایلوت هم یه سره کردم. خدا پدر ایلان ماسکو بیامرزه. پدرشو سرویس کردم من. ولی واقعا خسته نمیشم. بعد از این طرفم هدف دارم. مثلا گفتم این همه راه بریم قطب شما میتونیم ثابت کنیم که با ماشین برقی هم میشه این کارو انجام داد. و بچه‌ها خیلی از شما گفتید که بازم 72 ساعت تو تسلا بذار و به نظر من مثلا این سبک ویدیو خیلی بهتر از 72 ساعته. خب آقا ما ماشین هم شارژ کردیم، دوباره 72% شارژ داریم. 1 ساعت و 50 دقیقه بعد رانندگی کنیم تا سوپر شارژر بعدی. به نظر من آقا گوتهبورگ محل زندگی آروین شو و خیلی هم شهر قشنگه. خیلی هم دوست داشتم به آروین سر بزنم، ولی از اونجایی که مطمئنم آروین الان وقت نداره و اینکه ما خیلی یهویی اومدیم، ما دیگه کاملا یهویی اومدیم اینجا، واسه همین گفتم که دیگه مزاحمش نشم. بریم امشب و کمپ کنیم تو ماشین که فردا صبح زود هم بتونیم حرکت کنیم و بریم برای نروژ. بچه‌ها نگاه کنید اینجا میگن یه جایی 6 ماه شبه 6 ماه روزه. الان میبینید اونجا رو اون بر اون قسمتی که روزه، یعنی هوا تاریک نمیشه، نه اینکه روزه، یعنی اون بر اصلا هوا تاریک نمیشه. 6 ماه اینجوریه. حاجی نگاه کن. آقا من باورم نمیشه. من شنیده بودم 6 ماه یه جایی هستن که داداش اینو من نمیگم، برو سرچ کن. ولی راست میگه. حاجی نگاه کن. این اصلا نه چراغ برای چی باید روشن کنن اینجا تو اتوبان چراغ روشن نمیکنن. نه چراغ روشن نکردن. من میگم عجیبه. اون قسمتی که روزه، این قسمتی که شب. اینم من نمیگم، برو سرچ کن. الان سرچ میکنم زایش. راست تو نروژ نوشته که آقا این ور ما روزه. نگاه کنید بچه‌ها. آقا این روزه دیگه. الان نگاه کن این ور شب. آقا پس چرا اونجا روزه اگه اینجا شبه؟ حاجی گوگیجه گرفتی پشمام ریخت. مگه میشه الان روزو ما رد کرده باشیم تو 2 دقیقه؟ داداش اون بابا این یه چیزی بود، یه نور یه چیز زدن تو آسمون. به همین آسونی نیست به خدا. بعد بری نزدیک جایی که شفق‌های قطبی هست. الان خوندم. داداش شفق قطبی چیه؟ آقا اینها این بر روزه بچه. شفق قطبی هم هست حس می‌کنم. یه جوری تو دوربینت سبز میفته. بابا این نور تو ماشینه. حاج جان من تو بخواب ساعت 10 شبه. به خدا من رانندگی کردم تو الان بعد اینجوری هزیون بگی. من اینا رو تدریس کردم تو آکسفورد تدریس کردی. من هاگوارتس بودم ولی من کف دست من اینجا رو میشناسم. من مثل کف دست و پام میشناسم. یه انسان در مقابل طبیعت گرفته خوش گم کرده. بابا به خدا فکر می‌کنه همه جا رو میشناسه. به خدا گرگ شو. آخه گوش بده. من خوندم نوشته اونجایی که 6 روزه چه می‌دونم همون 6 ماه روز 6 ماه شبه نزدیک شفق‌های قطبیه، نزدیک قطب شمال هم هست. داداش یه دونه خیابون ما نمیتونیم برین رو رد کنیم اینجا روز بشه که. خب آقا من همین الان سرچ کردم برای اینکه آقای امیرخان موسوی زایی بشه. بیا از نزدیک خب که من ببینم. ما الان اینجاییم. خب داریم میریم به سمت شمالی ترین نقطه اروپا که میشه دقیقاً اینجا. اونجایی که 6 ماه روز 6 ماه شبه اون این بالاست. این میشه خود قطب. مثلا اینجایی که اصلا رفتنش ممنوعه. اینجا رو نمیدونم مطمئن نیستم ولی خب فکر نکن آدم عادی بتونن برن. تنها جایی که آدم عادی با ماشین بتونن برن تو این بالاست. و خدمت گلت که عرض کنم اون اینجاست که 6 ماه شبه 6 ماه روز، یعنی از اینجایی که ما هستیم 3.5 تا 4000 کیلومتر فاصله داره. یعنی دقیقاً مثلا این فاصله که از اینجا تا اونجا است مثل اینجاست تا استانبول. الان خورشید پشتش به ما الان خورشید فاصلهش با زمین چقدر؟ فکر کنم یه 500 متر اینا، هزاران کیلومتر. ولی در کل پشتش به ماست. ولی زمین رو روشن میکنه. درسته؟ بله. خب این فاصله ای که الان اونجا روشن میکنه. درسته؟ خب ما الان 6 ماه شبه اما پرتوهاش میخوره این بر. الان این پرتوش بود که غیب شد. آقا من حرفی ندارم. کلاس علوم رفتی دیگه. حالا اینا بدید دلیلش میدونی چیه که 6 ماه شب 6 ماه روزه؟ چون که دقیقاً روی قطبه هر جوری که زمین میچرخه اون نوره بهش میخوره. یعنی در اونایی که اونجا زندگی میکنن داره به کی دلیلش میگه؟ استاد زیست شناسی. بابا من خودم تو آکسفورد درس خوندم. نه اون نوره میدونی از کجا؟ اون از آفریقا میاد، انعکاس میخوره. الان آفریقا روز دیگه. مسخره کن. همینو دکتر صمیمی میگفت با کله. نه یه تیکه از اون فقط چون امیرخان موسوی گفت قبول نمیکنه. یه تیکه از اون زمین سوراخ بوده، نور از اون ور زده بیرون. گالیله رو مسخره کرد. جلو روشن شد. اینا نگاه کن آقا. این دیگه بابا مگه عجی لاترجیه. نگاه کنید آقا. الان داریم به سمت نور، به سمت شمال دیگه. آقا نور اون جلو. عشقم در کل آسمونای این قسمت هم اینجوریه که یه کوچولو سفیدترن. من یه حرف یه ذره این بحثو جمع کنم.
منم همچنین آجی ساعت 10 شب الان بحث نور داره میکنه. بچه‌ها ما الان یه ذره اومدیم جلوتر. این نور میدون نور چی بوده؟ نور شهر بوده. الان من امیرم نشون دادم زایشو. من چیزی ندیدم. ببینید مال دقیقاً مال این شهریه که اینجا سمت راسته و الان هم آره نگاه کن نورش دوباره اومد. نورش دوباره اومد. حاجی این به خدا نور من یه نور دیگه رو میگفتم. من مثلا این نگفتم. من اون برو گفتم. آره مثلا خورشید چند تیکه است یه قسمت رو نورانی میکنه بعد یهو میره یه قسمت دیگه میاد. چی میگی؟ این نور شهره. بیا از شکستن غرور من چه نصیبت میشه واقعا. حال میکنم. آقا ساعت 11:30 شبه. بچه‌ها 14 ساعت دارم رانندگی میکنم. فکر کنم کافی باشه. من میگم بخوابیم صبح زود پر انرژی بریم به سمت نروژ اسلو. آره دیگه الانم باتری ماشین که 22% تا نروژ تقریبا 2 ساعت و نیمه. الانم میتونیم مثلا بریم مرز رو رد کنیم ولی فایده نداره. تو روز بریم که قشنگ ببینیم که نوشته که ویلکام تو نروژ میران ام کی. آره اینو بعد تو روز ببینیم. چشم انتظار دارید. آره بابا میام فرش قرمز. حالا ما خیلی ماشینیم شاید نندازن. ولی اگه پیاده بریم میندازن. آره به سمت بازداشتگاه. آقا ما بریم جای امشبمونو برای خواب آماده کنیم. تشکمون که پهنه. حاجی مشکل اینجاست تو خیلی گنده ای واقعا. خب نکته منفیش اینه، نکته مثبت اینه که تو خیلی کوچیکی به غیر از دماغت. این شاید جا نشه. خیلی درازم هست. آقا خداییش ولی دماغش شاید جا نشه. نه مسخره نکن. اینشتین دماغش گنده بود. گالیله دماغش گنده بود. همه دانشمندا دماغشون گنده بود. آره امیر خانم موسوی هم دماغش گنده است. خب ما بریم جامونو آماده کنیم. واه حاجی کاپشن تنت کن بیا. گیر شدم تیشرت. با تیشرت بیا کاپشن تو تنت کن. آقا رو 2 دقیقه اومدیم خودتو ببینیم همش داری جا پهن می‌کنی. یه جارو هم بزنم بعد بیا تمام میشه. آقا ما بریم ماشین رو شارژ کنیم و دنبال یه جا برای خواب باشیم. امیر تا الان تو ماشین من نخوابیدی. بکن برو داخل به دراز بکشم آقا چرا اینجوری میگی بکن برو داخل آقا خیلی کفشتو بعد نداری. کفشتو در بیار برو تو. آفرین کفشتو در بیار برو تو بکن. برو زیاد مثبت 18 نکنیم بهتره. آقا من که حرفی نزدم. برو من میرم که راحت هست یا نه. بعد یه چیزی بهت بگم تو باید چپ بخوابی راست همیشه جای منه. چرا؟ من همیشه تو خونه‌ام عادت دارم راست میخوابم. یعنی راست از این زاویه برای اگه دراز بکشید چپ میشه. اونجایی که لپتاپ هست من همیشه جای منه. راضی ام به رضای خودت میدونی که آماده است هولیش. آقا زیر شلواری تو آماده است درد سرویس. من یه سفر میرم همه چی آماده است دیگه نه؟ همه چی میگم. تیشرتو میذاره زیر. البته صندلی رو هنوز باید بیارم جلو. الان اینجوریه صندلی رو بیارم جلو. نه نمیخوام آجی. ولی ببینم چطوره. آره تازه رو دو چیزام خوابیدی روی پتو هم خوابیدی ولی جا داره خیلی راحت میشه خوابید. الان دمای هوا 3 درجه است و چون که ماشین من ماشین برقیه تا صبح من دمای داخل ماشین میذارم روی 22 درجه یعنی یه ضرب گرم میکنه بعد هواکش هم داره یعنی هوا رو عوض میکنه و این خیلی خوبه. خب آقا بریم تست کنیم ببینیم که پای داشتم میرم جا میشه یا نه. خدافظ. مطمئنم جا میشه. داره فیلم در میاد. آقا ما الان دراز کشیدیم دوتامون توی ماشین. چرا پتون انداختی رو خودت؟ الان میندازم خب داشتم ویدیو میگرفتم بعدش میندازم. ولی خداییش خیلی گرمه اینجا. بچه‌ها ما بریم بخوابیم صبح همدیگه رو میبینیم و اینجا نمیدونم شاید تو دوربین کوچیک به نظر برسه ولی من خیلی راحتم. مثلا خودتون ببینید جا به اندازه کافی دارم. دیگه تو که گوریلی راحتی من خیلی راحتم. اوکی ام. بچه‌ها امیرم راحت این پایینم جا به اندازه کافی داریم و شبتون بخیر. فردا صبح همدیگه رو میبینیم. صبحتون بخیر. آقا ما همین الان از خواب بلند شدیم. امیر تو چجوری خوابیدی شب؟ حاجی با اینکه حس میکنم که گردنم یه ذره درد میکنه ولی خوب خوابیدم. هم راحت بود هم گرم بود تا صبح. خدایی مشکل نداشت. تنها مشکلی که ما داشتیم اینه که تشکه هی میومد پایین هی سر میخورد میومد پایین. حالا کفی ماشین رو میخوام فردا شب برعکس کنم و بذارم زیر این تشکه که یه ذره زبر بشه و این خط چیز نشه این خط سر نخوره. ولی در کل منم خیلی خوب خوابیدم. مثل تو خونه نبود ولی اوکی بود. صدام داره تغییر میکنه. فکر کنم دوباره سرما خوردم. حالا پاشیم بریم دقیقاً تو این پمپ بنزینی که اینجا می‌بینید صورتمون یه آب خوشگل بزنیم. مسواک بزنیم. سر صورت آب بزنیم. 1 ساعت و نیم دیر بیدار شدیم ولی آفرین. اما یه کافی هم بخوریم. خودمون رو میرسونیم. به به صبح آدم باید اینجوری شروع بشه. قبول داری داشت امیر؟ اومدیم یه بار زدیم نصف پر کرد. آره. ولی ما دوباره زدیم چون که ما
پول یه لیوان امو دادیم، بعد نمیشه که تا نصف پر کنن. ما هیچ وقت باخت نمیدیم. الان ساعت 10 صبح، ما بعد زودتر میرسیدیم اسلو، فکر کنم 2 ساعت بیشتر خوابیدیم. یه چیزی که من دیدم و خیلی باحال حال کردم از این ساندویچا بود. ببینید دونه 20 پول سوئدیه، سوئدیش فکر کنم کرون سوئده باده پولشون. آقا من همین الان حساب کردم، هر یورو میشه 63 تومن و هر 11 کرون سوئد تقریبا همون 63 تومن میشه، چون برابر میشه با 1 یورو. یعنی 11 کرون سوئد میشه 63000 تومن. یعنی ساندویچ که پشت ما میبینید تقریبا 20 کرونه که میشه تقریبا 120000 تومن. 120 تومنش یه فلافل خیلی خفن میدن. تو ایران 2 تا فلافل میتونی بگیری، خیلی بیشتره. چرا؟ نه 2 تا. نه 2 تا. از کجا 2 تا؟ من داداشم فلافل فروشی داره. حتما باید بگم من میدونم دیگه. داداشم تو گناوه تو بندر فلافل فروشی داره تو بازار. داره کم کم دیرمون میشه. بعد بریم سمت نروژ. همین الان قراره تو روز سوئد رو ببینی چه حالی داری. حاجی دیشب از یه جایی رد شدیم، کوه و جنگلای بال بود، خیلی حرص خوردم. گفتم اگه مثلا روز بود اینجا. من همچنین من خیلی دوست دارم مثلا تو روز اینجور جاها رو ببینم. طبیعتش رو دوست دارم واقعا ببینم. نروژ هم با سوئد میگن خیلی طبیعتش خفن. بله الان من بهت قول میدم خفن ترین طبیعتی که تو زندگی دیدی رو قبل از اینکه به نروژ برسیم تو سوئد میبینی، بعد که به نروژ میرسیم تو نروژ میبینی. پس لیتس گو. دوباره شروع شد. این دفعه می‌خوایم بریم یه روز سوئد رو ببینیم و نروژ. تا اینجا رفتار مردمش خدای خوب بوده، یعنی مثلا برخورد بدی ندیدیم. جوری که من شنیدم آدماشون نجات پرست نیستن، مهربونن ولی خیلی سردن، یعنی خیلی طول میکشه که باهات گرم بشن، یه ذره دپرس هم هستن. وای امیر تازه تو نروژ رو ندیدی؟ خیلی خفنه. نروژ من چند تا جای خیلی خفن دیدم، اصلا یه چیز این بهش میمونه. جنگل رو ببین، وای آقا اینجا برفم زده. من خیلی سال کوه ندیدم، واقعا کوه ندیدم. یه چیز جالب راجع به نروژ الان بهت بگم. توی نروژ خب جدا از هزینه بنزین و حالا مثلا رفت آمدی که میدی، تو هر خیابونی که میری اینجوری که من فهمیدم باید پول بدی. تو هر خیابون نه، ولی توی اکثر خیابوناش باید عوارض بدی. آره الان خوندم عکس میگیرن از مثلا کسایی که خود اونجا زندگی میکنن، هم ماشیناشون عکس میگیرن، بعد آخر ما براشون خب آقا ما همین الان داریم وارد نروژ میشیم، یعنی از سوئد زدیم بیرون. پایین رو ببین دریاچه یخ زده. بعد نگاه کن اینجا رو ببین بچه‌ها، 2 قسمت داره برای گمرکی، یه قسمت سبزه که یه قسمت قرمزه. قسمت سبز یعنی که مثلا من چیزی ندارم که بعد گمرکی پرداخت کنم. قسمت قرمز میگه که نه من مثلا یه چند تا وسیله خریدم و اینا، بعد بیام گمرکی پرداخت کنم. خودت تصمیم میگیری. خیلی خفنه. مثلا آقا چه میدونم رفتی 3 تا باکس سیگار خریدی، خب سیگار خریدن بعد بیا گمرکی میدی دیگه. تو قسمت سبز یعنی من نخریدم، چیزی ندارم. قرمز یعنی دارم، بیا خودت مثلا می داوطلبانه میری گمرکیشو میدی. اگه ندی رد چی اگه ببینن به احتمال خیلی زیاد جریمه میشه دیگه. من یک چیز باحال کشف کردم. تو به حقوق زن و مرد اعتقاد داری؟ بله. حقوق برابر زن و مرد. بله. کدوم مردی جرأت داره بگه نه؟ من که جرأت ندارم. اندروتیت فقط گفته نه. از ماتریکس خارج شده. توی نروژ تو سوئد هم دیدم. خب خواستم برم توالت و دیدم که نزده توالت مردونه توالت زنونه، عکس یه مرد و زن رو توالت کشیده، یعنی که فرقی نمیکنه. من خواستار همینم. آره. من خواستارشم بابت این تو خیابونم میرم. تو همه کشورها باید اینجوری باشه. خیلی چیزا زن و مرد یعنی برابری. بله من توالت من اصلا ناراحت نمیشم. داداش شیر میکنیم چه اشکالی داره؟ ماشاءالله داداش اصلا ناراحت نمیشم. فمینل سیم. این عربی میگه. آقا برام جالب بود که اینجا یعنی برابرن با هم دیگه، ولی دارن چیزی ندارن، توالتای جدا هم دارن. من همون حالا نگو دیگه. حالا دارم بدبخت عقده یه شب سوئد خوابیدی. خواستم اطلاعات عمومی مردم رو برم بالا از اطلاعات عمومی شما. ولی آقا حقوقشون برابره، چون تو دستشویاشون زده زن و مرد با هم میتونن، یعنی با هم نه، هم میتونه زن بره تو، هم میتونه مرد. خدا یا اکبره.
آقا شارژ ماشین تقریبا 33% و ما برای بار اول می‌خوایم تو نروژ ماشین رو شارژ کنیم. آقا امیر جان الان چه حسی داری شما توی نروژ؟ فکر کنم هیچ تفاوتی تو بین نروژ و سوئد احساس نمی‌کنی. درسته؟ نه دیگه تا الان که احساس نکردم. یه خورده منم دریاچه مریاچه ها رو دیدم فقط. آفرین. قشنگ بود دریاچه‌اش. و هنوز من چیز ندیدم. مثلا چیزی که منو تکون بده. بگم واو. عجب جای قشنگی. من به تو قول میدم تا پایان این سفر. ولی همه تسلا دارن. من یه چیزی من یه چیزی بهت نشون میدم که تو بگی عجب جای قشنگی. بهت قول میدم اینا. و اینکه هر چیزی که من الان توی نروژ دارم خیلی زیاد میبینم تسلاست. یعنی همه اینجا تسلا سوار میشن. عاشقان تسلا در نروژ. ما اینجا 3 عدد تسلا رو میبینیم با یه عدد اسب. قبلا گاو بود، الان من بهش ارتقا دادم کردمش اسب. برف حال کردید خدایش بچا. تو برلین دما 11 درجه بود، هوا آفتابی و گرم بود. اومدیم اینجا برف هست. آقا فقط این که ماشین من ذره کثیف هم شده به خاطر مسیر، ولی خب روی ماشین من کرامیکه، واسه همینه که اینجا کلی لکه داره. یه لایه کرامیک روشه که مثل چربی مونه و یه آب بگیرم رو ماشین نو میشه. البته بابت همین کرامیک 400 یورو هزینه کردم. آقا ما ماشینم شارژ کردیم. وای من حاجی برفو ببینید. اینا همش برفا. هر چی داریم نزدیک‌تر میشیم برفای ما هم چی بیشتر میشن. و اینم بهت بگم ما الان توی جنوبی ترین قسمت سوئدیم. نه ببخشید ما تو جنوبی ترین قسمت نروژیم. اشتباه کردم. شمالی ترین قسمت سوئد و جنوبی ترین قسمت نروژ. آفرین. ما دیروز وسط آلمان بودیم. از دانمارک رد شدیم، از سوئد رد شدیم. الان اومدیم جنوبی ترین قسمت نروژ و مسیر ما شمالی ترین قسمت نروژ و شمالی ترین نقطه قاره اروپا است. ما بیش از 2000 کیلومتر بعد رانندگی کنیم و خودتون ببینید این خط ما بعد ماشین رو شارژ کنیم. ما دیروز از برلین اومدیم، خب این قدر مسیر رو اومدیم ولی این قدرش مونده. به نظرت از پس این چالش برمیایم؟ فکر کنم برگردیم 30 ساله و 40-50 ساله. اینو راستی واجب همه دوستا و همسایه‌ام زلش میره بالا. خیلی طول میکشه. فکر کنم ما حد زدیم 3 روزه برسیم. امروز یه روز گذشته. آره من حد میزنم آقا 3 روزه نمیتونیم برسیم. فکر کنم 3 روز ما بشه 5 روز فقط برای رفت. 5 روز رفت، 5 روز برگشت. بعد شما فقط 11 بار اومد ماشین رو شارژ کنیم. یعنی از الان به بعد 11 بار فقط رفت. تازه این حساب نمیکنه که ما شب تو ماشین بعضی وقتا میخوابیم. 11 بار شارژ. حالا ما میگیم 2 بار بیشتر 13 بار، 13 تا تقریبا 20-25 یورو برگردیم. یعنی 2 نفریم که یه چالش رو گیو اپ کردن. دوست داریم اون بازنده برگردیم. من که میگم تو همون قطب منو آفرین. من میگم تو همون قطب منو خاک کنید یا بیاد یه خرس قطبی منو بخوره ولی برنمیگردم. از پسش برمیام. و شما هم که الان دارید این ویدیو رو میبینید برای حمایت از ما حتما بچه‌ها چنل سابسکرایب کنید، لایک کنید و یه کامنت هم بذارید. چنل امیرم توی دیسکریپشن هست. چنل امیرم سابسکرایب دارم بذارید. و همونجوری هم که بهتون گفتم مسیر ما هی داره سفیدتر و سفیدتر میشه. دریاچه رو یخ زده. وا راست میگی. اون دریاچه است که سفیده. من مثلا ما تو هوای خوب اومدیم مگر معمولا اینجا پر از برف بود مسیر خیابون. راستی اینم بهتون بگم بچه‌ها ما برای این چالش لاستیکای مخصوص برای ماشین خرید که همون لاستیکام 2500-600 تا هزینه شد. بچه‌ها نقشه خود تسلا به ما میگه که ما بعد از سوئد بریم به سمت قطب شمال. میگن که خیلی سرراست مسیرش سرراست و بهتره ولی سوئد فقط جنگل داره. یعنی ما اگه بخوام از سوئد بریم میتونیم این کارو انجام بدیم. برای ما خیلی آسونه ولی مسیرش فقط جنگله و هیچ چیز خاص دیگه نداره که بخوام به شما نشون بدیم. ولی هدف من این بود که مثلا از نروژ بریم که مثلا نروژ هم به شما نشون بدیم. مثلا چه میدونم طبیعت قشنگش، جای زیباش، نروژ خیلی کوه داره. مثلا از خیابونای کوهی بریم. همه اینا رو به شما نشون بدیم. خیلی زمان میبره. شاید یه روز یا 2 روز بیشتر زمان ببره. شاید باورتون نشه ولی اساسش همینه، واقعاش همینه. ولی ما این کارو انجام میدیم که بتونیم بهترینا رو. یه چیز جالبی هم که اتفاق افتاد اینه که الان ما داریم میریم قطب شمال. یکی از سردترین مناطق روی زمین. سردترین مناطق اروپاست. بعدش 2 هفته 3 هفته دیگه میره گرمترین منطقه جمعه هفته دیگه. حاجی فولاد و اینقدر سرد دیگه. دارم میرم دبی. تو اوج گرما. اصلا خودم هم داشتم فکر میکردم گفتم یه وقت نشکنم اونجا. داش میگفت دارم میرم سردترین بعدش 2 هفته دیگهش میخوام برم گرمترین نقطه دنیا. بعد میگفت امیر به نظرت من مریضم؟ گفتم نه. آقا اینجا دیگه اسلو دیگه خیلی خفنه. من شنیدم اسلو خیلی ساختمون توش زیاد هست و میگن خیلی خوشگله. وا راست ببین همه جا یخ زده. واجد تفاوتو میبینی. تو برلین همه جا آفتابی و گرم بود در حالی که برلین مثلا نسبت به بقیه شهرهایی که تو ایران هست، مثلا نسبت به شهرهایی که کشورهایی که توی آسیا هست، آلمان خیلی کشور سردیه. ولی نسبت به اینجا اونجا آفتابی بود، اینجا یخبند بود. واقعا که چقدر اینجا اختلاف داره، اختلاف دماغ. اسلو
خیلی قشنگه، خیلی مدرنه. من اینو شنیده بودم، بعد تا الان از استکهلم خیلی خوشم میومد تو مثلا کشور اروپایی، تو شهر اروپایی. بهترین شهری که من دیدم زوریشه، جدی میگم، پایتخت سوئیس. بعد از زوریش من خیلی دوست دارم زوریش. بعد از زوریش استکهلم رو دوست داشتم، بعد نروژ. ولی الان ما تازه وارد نروژ شدیم اوایلشا. ولی از همین الان بهت میگم من دومیش نروژ رو بیشتر از نروژ. استکهلم دوست دارم. خیلی خفن. خدایی خیلی خفنه. حالا بریم یکم تو شهرش بچرخیم. ما همچنان توی اسلویم و بچه‌ها من یه صحنه الان دیدم که خودم خیلی خوشم اومد و گفتم که حتما به شما نشون بدم. این سکانسی که الان شما خواهید دید یه صحنه، یه سکانس از آینده بسیار نزدیک توی خیلی از کشورهاست. البته امکان اینکه این اتفاق تا 20 سال دیگه توی اروپا بیفته خیلی خیلی زیاده. همینجوری که می‌بینید ماشین من برقیه و من الان دنبال یه شارژر ماشین برقی بودم توی اسلو. اومدم اینجا و دیدم که این دستگاهی که اینجا می‌بینید این دستگاه شارژ ماشین برقیه. تا برق 300 کیلووات در ساعت هم به شما برق میرسونه. اینجا من دارم ماشینمو شارژ میکنم و اینجا پمپ بنزینه. اینجا ماشینایی که بنزین هستن میتونن بیان بنزینه، چه میدونم سوپر 95 یا دیزل بزنن یا گازوئیل بزنن و واقعا آینده رو آدم به نظر من تو این سکانس، تو این تصویر داره میبینه. اونجا هم اونجا برای گازوئیله. مثلا معمولا دستگاه شارژ ماشینای برقی یه جای دور افتاده است، یه جایی مثلا اون برای پمپ بنزینه، ولی اینجا همش زیر یه سقفه و برای من خیلی جالب بود. به نظر من اگه ماشین برقی آینده داشته باشه، پس درآمدی نه چندان دور توی خیلی از این کشورها این صحنه‌ها رو میبینید. تازه تا جایی که من شنیدم نزدیکای برج میلاد توی تهران هم چه میدونم دستگاه شارژ ماشینای برقی گذاشتن، در حالی که تو ایران اصلا ماشین برقی نیست. اونم نمیدونم شایع است یا نه، ولی من این سکانس دیدم واقعا تعجب کردم. تا وقتی که ماشین ما شارژ بشه، من اومدم کتری رو گذاشتم، یه چای خیلی خفن بزنم به بدن، یه چای خفنم برای امیر درست کنم و امیرم رفته در به در یه دستشویی پیدا کنه. وقتی که برگشت با یه چای خوشگل سورپرایزش میکنم. منم برم داخل ماشین بشینم، هم گرم بشم و هم یه ذره به کارام برسم با لپتاپی که دارم. آقا ماشین ما تقریبا 20 دقیقه دیگه شارژش پر میشه. البته پر که چه ارزش میرسه به 85% و بعد از اون میتونیم حرکت کنیم به سمت شمال نروژ. بعد چای ما آماده شد. الان فکر کنم تقریبا 30 تا 35 دقیقه طول کشید تا این چای ذره مار آماده بشه، چون که این کتری 12 والته خیلی دیر آب توش جوش میاد. ولی بریم الان چایمون رو بریزیم توی این فلاکس و لذتش رو ببریم. به چای سفر واقعا خیلی حال میده. دلتون نخور. امیر چای ریختم برات. ناموسن سرده. چای ریختم برات گرم چی حالش رو ببریم. بچا هوا همونجوری که میبینید تاریک شده و ما امروز زیاد نرفتیم. ما امروز فکر کنم سرجم 15 600 کیلومتر رفتیم. خیلی فان بود. ولی به جاش رفتیم تو اسلو کلی گشتیم. الان تصمیم گرفتیم که تقریبا 3 ساعت و 20 دقیقه رانندگی کنیم تا یه شهری هست به اسم تورنتهایم. آره یه شهر هست به اسم تورنتهایم. قراره که اگه بتونیم یا تا اونجا رانندگی کنیم یا تا اینجایی که شارژر تسلا هست. یعنی یه شهری هست نزدیکای مثلا اینجا که اوتاس اسمش چیه؟ آلودال. یه شهر کوچیک به اسم آلودال. آره آفرین آلودال. بعد تا اینجا رو رانندگی کنیم که یه ذره نزدیک بشیم به قطب شمال و هدف ما برای امروز همینه. بریم امروز تا اونجا رانندگی کنیم. بچه‌ها این مسیری که ما داریم میریم واقعا خیلی بده. واقعا خیلی بده و اتوبان‌های نروژ و سوئد هم اینجوریان که شما بیشتر از 120 تا نمیتونید برید. اتوبان سرعت آزاد فقط توی آلمان هست. یه خبر بد داره، برف میاد. این خبر خوبه. من عاشق برفم. یعنی عاشق برف که نه، ولی به نظر من الان تو این جوی که هستیم، تو جایی که می‌خوایم بریم میچسبه. من آماده برفم هستم، آماده همه چی هستم و هیچ چیزی نمیتونه جلو منو بگیره. من برای این مسافرت ترجم 1 هفته برنامه‌ریزی کرده بودم. یعنی از ما کی حرکت کردیم؟ ما دوشنبه حرکت کردیم. تا یک شنبه شب برنامه‌ریزی کرده بودم، یعنی تقریبا 6 روز و مثلا 12 ساعت. ولی یهو دیدیم 2 هفته. الان که داریم حساب کتاب می‌کنیم به این نتیجه رسیدیم که ما به هیچ عنوان نمیتونیم 3 روزه برسیم به قطب شمال. حداقل 4 تا 5 روز نیاز داریم. دلیلش هم اینه که ما داریم ویدیو هم میگیریم و همین ویدیو گرفتن باعث میشه سرعتمون کم بشه. بخوام بزنم اتوپایلوت خودش هم بره بازم بیشتر بازم درست سوره. من با صاحبخونم صحبت کردم، گفتم که هفته بعدم از سر کار یه مرخصی بدون دستمزد بگیرم که بتونیم به مسافرتون برسیم و خدا رو شکر که امیرم وقت داره. نه الان اگه با یکی دیگه می اومدم که مثلا وقت نداشت، دی مجبور بودم با هواپیما بفرستمش. خاطرتون مهران شرکت‌ها رو همه رو. بعد یه چیزی من میتونم بهتون بگم که رانندگی کردن توی نروژ و توی سوئد توی شب خیلی حال میده. ببین چرا؟ چون زیاد تاریک نیست شبش و اصلا کاملا فرق داره کشور دیگه. به خاطر اون نیست، به خاطر اینکه برف اومده همه جا سفیده. برف که میاد آسمون هم سفید میشه چون نور منعکس پیدا میکنه. با کف دستم.
چقدر به سمت شمال نزدیکتر میشیم برف هم بیشتر میشه. قبول داری؟ شروع شد واقعا. تازه فکر می‌کنم سفر از اینجا تازه استارت خورد، چون الان یه قطبیه دیگه، همه جا همه جا سفیده. مهران گفتش که ای کاش که مثلا برف و اینا رو ببینیم، ولی ما دام یک گره. چهارم مسیر اومده بودیم، فکر می‌کنم گرمه اونجا. حالا یه چیز بهتون میگم، الان روی آسفالت خب یه لایه برفه. دلیل اینکه من لاستیک زمستونه گرفتم همین بود، چون میدونستم ما بیایم اینجا لاستیک زمستون نیازه، وگرنه ماشین سر می‌خوره میره. الان مثلا میگم سرعت من 70 تاست، ولی اون گازنا شتاب می‌بینی؟ شتاب دیدی؟ ماشین سر نخورد. قبلش یه چیز یه کوچولو فسار می‌خوره، چون که لاستیک زمستونه ماشین رو قشنگ نگه می‌داره رو آسفالت. اصلا باعث نمیشه که ماشین سری سر بخوره. بیا الان 65 دارم میرم برو کن. میدونستی اگه من الان با لاستیک تابستونه روی برف اینجا رانندگی کنم، حالا یا اینجا یا تو آلمان تو هر کشوری، اگه تصادف بکنم حتی اگه مخسر یارو هم باشه بیمه پول منو نمیده، چون میگه لاستیکا تابستون است نه بعد زمستون باشه رانندگی کنه. آره این لاستیکایی که خریدم اینا برای تابستون است. 4 فصل که نه، ولی تابستون هم میشه استفاده کرد. تا جایی که بتونیم امشب رانندگی میکنیم حتی تا دیر وقت. دلیلش اینه که الان اگه مثلا یه جا نگه داریم بخوایم بخوابیم یا هر چیز دیگه، امکانش از فردا صبح بلند شیم ببینیم مثلا چه میدونم 20 سانت برف اومده. بعد الان مثلا من دارم راحت 80 تا رو میرم، ولی اگه 20 سانت برف باشه مجبورم 50 تا برم و دوباره اسیر میشیم. دعا کنید برامون بریم ادامه برسیم. الان ما اومدیم از یه مسیر جنگلی داریم میریم و دیگه تو اتوبان و اینا نیستیم. الان چیزی که بهتون نشون میدم واقعا یکی از قشنگ‌ترین چیزایی که تو کل عمرم دیدم و ترسناک. رانندگی توش هم خیلی سخته. آتوپایلوت روشن نمیتونم بکنم، اشتباه میکنه، تمام دوربینای ماشین برف گرفته روشون، اصلا کمکم نمیتونم بکنم. همینجوری بعد رانندگی کنم حواسم باشه که سر نخورم. بچه‌ها نگاه کنید، اینجا الان تو جنگله. حالا چیزی که تو دوربین داره نشون میده خب یکم متفاوت‌تر از چیزی که ما داریم می‌بینیم، ولی هم پشم‌ریزون ترسناکه هم خیلی قشنگه. ولی متاسفانه حالا میری به نگاه ماشین داره جلو میاد، انگار داره میاد بگیره روم. خط وسط رو نمیشه دید. جاده خیلی سرم هست، خیلی آدم باید حواسش جمع باشه. میشه آدم پشمش میره. بعد دور تا دور درخت وسط جنگل. اینور نمیدونم رودخونه است. خونه مسکونی اینا اینجا اصلا نیست. با اینکه من لاستیکای زمستونه دارم ولی ماشین سر می‌خوره. یعنی اگه ترمز بگیرم ماشین سر می‌خوره، خیلی دیر وای میسه. خیلی باید حواسم باشه. بعد هیچی معلوم نیست. فکر کنم حداقل 8-9 سانت برفه که سفته. چون دمای هوا الان -1 درجه است. برفیه که سفته و یخ زده روی آسفالت. بعد یه چیز دیگه ای -1 درجه اینجا من احساس می‌کنم از کشور دیگه کم سردتره. واقعا نمی‌فهمم. به خاطر اینکه باد زیاد میاد، نمیدونم به چه دلیله، ولی مثلا یه ذره فرق داره. به این دلیل هم هست که آفتابم نمیزنه. آفتابم که نمیزنه خیلی کم است. مثلا نمیدونم باعث میشه که یخ هیچ وقت آب نشه. خرگوش وسط جاده است. چه زنیش مهران؟ وای مهران دهن تو سرویس. بابا چیکار کنم خب؟ پشما. چیکار کنم؟ وای. بذار بهش کمک کنم لامصب. بابا مهران کامیون پشتمونه. کامیون پشتمونه. نمیتونم نگه دارم، کامیونم پشتمونه. بابا اومد وسط خیابون. صداش یه صدایی اومد. برگردم براش. بذار برگردم براش خلاصش کنم. نه برگردی چیکار کنم؟ نه بذار خلاصش کنم. نمیتونیم اونجا وایسی مهران. میریم ولش کن. آره یه ماشین اگه بیاد اونام نمیتونن. تریلی عروش رد شدن. آقا اومده وسط خیابون. نه می‌بینی چی حاجی داشت میرفت تو بوق زدی برگشت. نه وایساد. به خدا وایساد بوق زدم. وایساده بود ولی تو میتونستی ردش کنی. تو بوق زدی اومدی اینور. اگه من سری فرمون رو میچرخوندم ماشین میرفت. همین 2 دقیقه پیش نگفتم حس میکنم یه حیوان میپره جلو ماشین. بابا این کامیونی هم که پشت سر من اعصاب منو خورد کرده. آره. چسبونده به ماشین من بی شرف. ما داریم راهمونو باز میکنیم. تو میگفتی برم پشتش راهمونو باز کنم. ولی خیلی بده نمیدونم. اشکال نه حاجی دیگه اتفاق دیگه تو که قصد نزدی که. بچه‌ها واقعا منو ببخشید اگه این ویدیو رو دیدید. واقعا منو ببخشید ولی نمیتونستم. مثلا من تقصیر خودم نبود. سرعت من آخه بیش از حد مجاز نیست. حتی ما کمتر داریم میریم. آره مثلا اینجا 80 تا بعد بریم ما داشتیم 60 تا میرفتیم. بعد رو ترمز نمیشه زد. رو ترمز زدم کامیون پشت نمیتونم تست کنم. ولی رو ترمز بزنی ماشین میره. کاملا معلومه. اشکال نداره آقا. بریم یه ذره من تراپی کنم مهرانو. بغل وای میسم دیگه ادامه مسیر میذاریم برای فردا. حاجی مخسر مایم. من میخوام یه ویدیو بگیرم زدم مثلا یه حیوان رو کشتم. به خاطر یه ویدیو تو نبوده که. حالا آپدیت جدید. الان هوا رو ببین. هیچ برفی نیست. نه برف هیچی نیست. هیچی. چرا؟ زیسبوم تو نیم ساعت از این رو به اون رو شد. نیم ساعت نه الان یه ساعت گذشته تا. نه دیگه ما 1 ساعت و نیم پیش بارون میومد و نیم ساعت بیایم. یعنی تو نیم ساعت هوا اینجا تابستون شد. خب آقا ما اینجا یه دونه ایستگاه اتوبوس پیدا کردیم.
بریم چک کنیم ببینیم که سرده. آره و خیلی هم تاریکه. پشت ماشین رو ببینید کاملا یخ زده. بریم جلو رو چک کنیم ببینیم که این خرگوشه چیکار کرده با ما که چیزی نشده. سوژه احتمالاً به اینجا خورده. دست بزنینم میره و پاک میشه. آره این برای آبه، خط سفید برای آبه به احتمال سوژه مالیده به اینجا. دقیقاً. ببین ولی من حس میکنم از اینجا رفت داخل. از اینجا فکر میکنم رفته بود داخل ماشین. بزن اینا هم یخارم بنازم بره. رفته بود این پایین بعد خورده بود به کف ماشین یا به پشت ماشین. ولی هیچ جا خونی نیست. داره همه چی اوکی. به هر حال این اتفاقی که افتاده و واقعا امیدوارم که درک کنید. تو اون شرایط من نمیتونستم ترمز بگیرم. اگه ترمز میگرفتم کامل میزد بهمون. نمیتونستم فرمون رو مثلا راست و چپ کنم. ماشین میرفت. خیلی برف بود. اونجا خیلی برف بود. بازم ما رو ببخشید و امیدوارم که درک کنید که هیچ کاری دیگه از دست ما در نمیاد. من خودم حامی حیواناتم. ببین چی ساختن. میشه اینجا نگه داشته برام. اینجا هم پر از گوز شمالیه. بعد اومدن مجسمه‌اش ساختن دهنشون سرویس. چرا دوباره یه آپدیت دیگه ما الان 48 دقیقه بعد رانندگی کنیم. حاجی اینا پولاشون آمبیت لایتینگ دارن. خیلی خفره. همین چیزای کوچیکی که این کشور رو زیبا میکنه. وای آقا بعد از تقریبا 1.5 ساعته که من از ماشین پیاده شدم و به ما شارژر تسلا رو برداریم اینو باز کنیم و ماشین رو بزنیم توی شارژ. شارژ ماشین تقریبا 13% و برای اینکه ما تا صبح بخوایم تو ماشین بخوابیم شارژش رو من تقریبا میرسونم به 30 یا 40% بیشتر دیگه شارژ میکنم. شب میخوابیم تو ماشین، فردا صبح که از خواب بلند شدیم ماشین رو فول میکنیم و میریم برای ادامه مسیر. و اطرافمون هم همونجوری که امیر گفت پر از کوهه. ولی خب هیچ کدوم معلوم نیست. یه نوک کوهی نشه. نوک کوه نشه. چادر آتیش چای. ما همینجوری هم داریم دیر میرسیم با ماشین نیست. نه بعدا ان شاءالله پلن‌های بعدی ان شاءالله حتما. اینجا کوه سرده. منم داخل ماشین نمیشه اینجوری. الان که ماشینم داره شارژ میشه بهترین کار اینه که جای خوابونو آقا الان ساعت تقریبا 1:30 شبه. ما اومدیم جامون انداختیم، دراز کشیدیم، آماده خوابیم. ما دوست دارم با همین لباسام بخوابم. ببین حمام نیازیم، بدجور بیشتره. تایمون رو تو مسیر بودیم. بعد هتل هم نتونستیم پیدا کنیم. یعنی ما خیلی یه هتلی همین بغل بود، ولی ما خیلی دیر میرسیدیم و نتونستیم هتل هم رزرو کنیم. مجبور شدیم امشب هم توی ماشین بخوابیم. فکر کنم فردا دیگه زودتر میریم به سمت هتل یا یه ویلایی که کرایه کنیم که بتونیم زرم به خودمون برسیم. یه حمام بریم، یکم ریلکس کنیم تو خونه. نه آره اونم حال میده. اونم حال میده. حرفی نزدم. ولی نه تو ماشینم خوبه. ولی خب مثلا آخرین بار ما ماشین راحت. آخرین بار مثلا من دیروز صبح همون کرده بودم. مثلا همین راحت نیستم. دوست دارم امروز همون کنم. امروز چون نمیشه دیگه فردا واقعا دوست دارم همون. امروز بیشتر تو مسیر بودیم سرمون. امروز واقعا نمیشه. آره الان نمیصرفید هتل بگیریم. یعنی فردا بگیریم خیلی بهتره. بعد اینجا توی کشوری هستیم که اینا 9 شب به بعد خوابن. 9 دیگه اینا خوابیدن. آره. آقا الان که بس خواب شد ما میریم بخوابیم. یه ذره خستگی از تنمون در بیاد. شب شما بخیر. فردا صبح میبینمتون. صبحتون بخیر. الان ساعت 10:30 صبح. امیر من 8 بیدار شدم تو بلند نشدی. مقصر تویی. آقا من گفتم نیم ساعت بخوابیم، نگفتم 2 ساعت و نیم. ببین وقتی که یه نفر بلند میشه بعد میگه نیم ساعت بخوابیم نمیشه، چون من خودم میدونستم دیگه میخوابیم، ولی گفتم اوکی خسته ای زیاد مهم نیست. من خواب بد دیدم به خدا. آقا ما دیشب طبیعت اینجا رو تو شب ندیدیم، ولی شما خودتون الان ببینید چقدر اینجا خوشگله. مخصوصا اونور. آره مثلا پر از کومه اونور. بچه‌ها اون دامنه‌های کو بری اون بالا. نه پایین. من خیلی کوهنوردی دیگه نه پایین. الان داریم ماشین رو یه ذره شارژ می‌کنیم. بعدش بعد بریم دنبال یه پمپ بنزین اینجا سر صورتمون رو بشوریم، ما یه صبحونه بزنیم بعدن یه کافی خوشگل خوشمزه بزنیم ببریم. ببین ما دستگاه چای ساز هم داریم ولی چون که طول می‌کشه ما حوصله نداشتیم درست می‌کنیم. آتیش روشن می‌کنیم، چای بزنیم. اینو می‌ذاریم برای خود به شما. ولی اونجا اگه آتیش بزنیم خیلی بد میشه. اون یخ آب میشن بعد خود به شما رو خراب می‌کنه. زیرمون مگه یه بخشیش هم زمینه زیرش دیگه. کامل زمینه دهنت زمین. نه اون یکی قطب شمال اصلیه که نمیشه رفت که کامل یخه، ولی اونجا راست میگی. الان برای من سوال پیش اومد زیر قطب شمال بعد زمینم باشه. آره بعد زمینم باشه. زمینم ولی اما این یخاش انقدر کلفته. نه اینقدر کلفت هم نیست، خیلی کلفتره. مثلا آقا 10-20 متره. ولی سوال من اینه که زیر یخای اصلی توی دقیقاً توی قطب شمال زمینم هست یا فقط یخ؟ توش چیه؟ Going up, get it that I'm never going up, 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 get it that I'm never going. I get to it off the runway,
Different incomes, not one way. Living life on a one way. خب آقا ما همین الان اومدیم توی پمپ بنزین 2 تا کاپوچینو سفارش دادیم با 2 تا از این شیرینی خوشمزه که من فقط توی دانمارک و چه میدونم نروژ و سوئد دیدم. بهشون میگن اینا شیرینیای اسکاندیناویه، یعنی توی کشور اسکاندیناوی زیاد هست، کشور دیگه من ندیدم. لاته کاپوچینو برای خود بریز، برای من بریز. استور کاپوچینو، یعنی استور یعنی فکر کنم بزرگ، چون اینجا نوشته استور. نمیدونم قیافه من تغییر کرد یا نه، ولی من رفتم حمام چه حالی داد، خیلی حال داد. مامو درست مثل اینکه شونه نکرد. و خلاصه ما کاپوچینو اونو بزنیم، شیرینی اونم بزنیم و رو به جاده بعد بریم رو به جاده، رو به جلو، چون که خیلی باید رانندگی کنیم، خیلی باید رانندگی کنیم. آقا قشنگتر از اینجا مگه داری خدایی؟ نگاه کنید خدای این جاده خیلی زیباست. اینور آب‌های فراوان، به حاجی این بهشته. انشالله همه تو یه روز سفرهای اینجوری برید، خیلی خفن. یادت میاد بهت گفتم یکی از خفن ترین طبیعت ها رو بهت نشون میدم؟ تا الان کانه شدی یا نه بینم؟ خیلی خوشگله اینجا. حالا من میخوام یه چیز دیگه بهت بگم. من بازم بهت قول میدم که یه طبیعتی ببینی که نسبت به اینجا دوباره پشمات بریزه. شاید امروز، شاید فردا، معلوم نیست. تا وقتی که برسیم به خود شما. یه چند تا طبیعت میبینی از اینجا بهتر که اونجا رو که دیدی اصلا بگی وای واقعا اینجا بهشته، خیلی خوشگله. یه بدی که دوربین داره اینه که هر چقدر این قشنگی رو میخوای بیاری تو لنز که شما ببینید نمیشه، ولی اینقدر اینجا زیباست. آره اصلا آدم باید با چشم ببینه. مثلا فرض کنید شما از خیابون دارید رد میشید که سمت راستتون یه کوه بلند چشمه داره، بعد چشمه یخ زده، قشنگ معلومه همه آبای چه توی چشمه یخ زده اینجوری. سمت راست کوه، سمت چپ مثلا یه دره خیلی خوشگل که اطراف اون دره پر از خونه است. یه همچین طبیعتی وای من یاد سوئیس میندازم. من سوئیس نرفتم ولی اینجا خیلی واقعا اینو بهش میمونه، خیلی قشنگه، خیلی خوشگله. کوهایی می‌بینیم وا نتونستم دوباره بگیرمش. اصلا یه ذره نوکش معلومه، خیلی خوشگله، خیلی خوشگله. اینجا اون بالا برید کم کنید چای بخورید، خیلی چای بخوره، چای بخوره. اینجا فقط تک و توک ماشین رد میشه، ببینید خیلی کم ماشین رد میشه، خیلی کم. دلیلش هم اینه که 70% نروژ یه جوریه که آره غیر قابل سکونت، نمیتونه زندگی کنه. یعنی چی غیر قابل سکونت؟ خیلی نکته مثبتی این یعنی اینکه طبیعتش دست نخورده است. جای همه شما آدم بره انگوش بزنه رو آسفالت مزه کنه. میخوای نگه دارم مزه کنه؟ نه والا بگو نگه دارم. جدی میگم. نه جدی، بذار هم بغل نگه میدارم. بغل نه بعد نگه میدارم. امیر حواستو جمع کن. ببین تا کجا برف هست. برو تا زانوت قشنگ میره پایین امیر. به به آقا ما الان اینجا یه ذره نگه داشتیم که یکم حال هوا عوض کنه. بغل خیابون توالت هم گذاشتم. من عاشق اینم الان برم از این استفاده کنم. فکر کنم بهترین توالت زندگیم همین باشه که تا الان دیدم. خیلی جای خفنه، خیلی باحاله. دمشون گرم، شاید هم میرسم. واقعا آدم توی همچین منطقه زندگی کنه هیچ وقت پیر نمیشه. خیلی خفنه. جان اینم از سالار ما که تا الان بیش از 1500 کیلومتر ما رو آورده. دمش گرم. خسته نباشی سلطان. آخم نگفته. بعد میگن که ماشین برقی خوب نیست. بعد دهنمون سرویس کرده، هر سری نیم ساعت بعد وایسیم تا پرشه. من تو ماشینم درو میبندم. در ماشین رو بستم. امیر در ماشین بسته است. تو بخوای برداری شیشه رو میبندم. آقا ما بعد 2 ساعت و 15 دقیقه دیگه رانندگی کنیم تا برسیم به اینجا بتونیم ماشین رو شارژ کنیم و بعد از اون اگه برسیم به این نقطه فکر کنم تازه نصف مسیر رو اومدیم و سعی میکنم که اینجا که ماشین رو شارژ کردیم بعدش رانندگی کنیم تا این نقطه که نزدیک شهر تورونس هستش، نزدیک تراکه و سعی میکنیم که شب اینجا بمونیم و فردا رانندگی کنیم از اینجا تا اینجا، پس فردا رانندگی کنیم از اینجا تا اینجا که میشه شمالی ترین نقطه اروپا، باش قطب شمالی نمیشه خود قطب شمال. یعنی 2 روز دیگه ما توراییم. اصلا باورش نمیکنم. من فکر میکردم امروز مثلا میرسیم ولی واقعا شرایط جوریه که خیلی توراییم، همش داریم رانندگی میکنیم. فکر کنم این بعد از انسان همخوال طبیعت یکی از سخت ترین چالش‌ها بود که تا الان گرفتم. مثلا 72 ساعت تو تسلا آسون بود، رفتم مثل امروز چالش تمام میشد بعد از 3 روز، ولی ما تازه نصف مسیر رو نیومدیم تا اینجا. ولی واقعا طبیعت خیلی با آدم انرژی میده. همیشه سعی کنید برید توی طبیعت یه ذره انرژی بگیرید و با طبیعت هم همیشه مهربون باشید، چون که هر بلایی که شما سر طبیعت میارید خدا 2 برابرش سر شما در میاره. یعنی اگه با طبیعت مهربون باشید خدا با شما تو زندگیتون باهاتون خوبه، اگه نباشید خدا تلافی میکنه. کارمایی که طبیعت میده خیلی بده. همیشه با طبیعت مهربون باشید، آشغالاتون هم تو طبیعت نریزید و برید تو طبیعت و انرژی بگیرید.
بالاخره ما تونستیم یه دونه پمپ بنزین پیدا کنیم و من یه دونه هات داگ گرفتم برای خودم. همینم که چیزی نمیخواست بخوره، منتظر میمونه یه کله غذا رو بخوره و 2 تا کاپوچینو بزنه بعدن شاد شه. یعنی واقعا تو این جاده خیلی حال میده این کافیه رو بزنی، نه تو سرما خیلی حال میده. اصلا خیلی منتظر بودم که بگیری. خوشمزه است. آقا ما با 5% شارژ رسیدیم به اینجا و من برای بار اوله که دارم میبینم که شارژرهای ماشین تسلا اینجوریان. یعنی اینا فکر کنم چه میدونم از این سری جدیدای سوپر شارژینگ تسلا هستن که اینجوریان. معمولا ظاهرشون خیلی فرق میکنه. برای بار اوله که دارم میبینم ظاهرش اینجوریه. خیلی خفنه. دیزاین جدیدیه. شبیه پلی استیشن 5. قبول داری؟ بگم الان خیلی شبیه. ماشینم داره شارژ میشه. سرعت شارژش هم عالیه. 194. 25 دقیقه دیگه شارژ ماشین پر میشه و توی این تایم ما بریم به سمت این ایستگاهی که جلو ما هست. فکر کنم ایستگاه قطاره. به مجتمع خریدم هست. یعنی 100% غذا داره. بریم سر بزنیم غذا بزنیم ببریم. لیتس گو. بریم غذا بخوریم. الان رفتیم سر خرید کردیم واسه اینکه توی راه غذا می‌خوایم درست کنیم، کمپ کنیم. الان هم ناهار رو بزنیم، دوباره بریم به ادامه مسیر. من که سوسیس خورم، سیرم چای می‌خورم. من میگم امشب بریم هتل. آره بریم. من که اون کردم ولی در کل بریم یه استراحت کنیم. یکم جون بگیریم بعد فردا شب شاید کمپ کنیم. بعد هر چقدر به سمت شمال نروژ نزدیک‌تر بشیم طبیعتش هم بهتر میشه. بعد بهتره برای کمپ. آره خفن‌تر داره میشه. امیر هی داره سمت چپ رو نگاه میکنه. من هی میگم با دفاع اونجا مگه چیه؟ نگو اون بالا رمز وای فایه. هی داره نگاه میکنه رمز وای فای رو میزنه رو گوشیش. منم مشغول خوردن چاییمم. به این اولین چاییه که من تو این کشورها خوردم و دارم میبینم که عطرش خیلی خوبه. خیلی عطرش خوبه. معمولا چایایی که بیرون میخری توی اروپا هیچ طعم خاصی نداره. بهترین چای زندگی من تو ایران خوردم، ترکیه، دبی هم چایاش خودش بد نبود. ولی تو اروپا مزخرف‌ترین چایای زندگی خوردم. به بزن به بدن. تو نمیخوای بخوری؟ یه تست کن ببین از 1 تا 10 چند میدی. حالا دیگه ببین آدم سیر من که میدونم خب 3 تا لقمه جا داره. من نمیدونم. من که میدونم همش جا نمیشه. خود یه دونه‌شو من بردارم. الان برای تو یه دونه‌ش کمه. من اگه بودم دعوا میشه. امتیاز بود. پشمام. داغه. به داغ بودنش از 1 تا 10 دارم میدونم. طعمش خیلی خوبه. یه ذره فقط شوره. خیلی داغه. خیلی خوبه. عالیه. جای همه خالی. آقا ما اومدیم سمت ماشین و ماشینم شارژش پر شد. لیتس گو. بریم وسیله‌مون رو بندازیم اول اصلا توی صندوق‌ها، بعدش حرکت کنیم. بریم به سمت آخ کلم خورد توی این هولی. بریم به سمت ایستگاه شارژ بعدی و سعی می‌کنم که هتلمون هم همونجا بگیرم. الان یه دونه هتل کرایه کردیم. همونجوری که امروز بهتون گفتم امروز قصد بود که شبش بریم تو هتل یه ذره استراحت کنیم و زیاد رانندگی نکنیم. امروز فکر کنم تقریبا 500 600 کیلومتر رانندگی کردیم. 500 600 کیلومتر برای ما خیلی کمه. 5 ساعت بود، 5 6 ساعت بود. واسه همین میگم کم رانندگی کردیم. حالا فردا من میخوام مثلا 1000 1100 تا برم که به زود برسم. و یه هتل خیلی خفن کرایه کردیم که شما الان اگه ببینیدش واقعا سورپرایز میشید. تو چند میدی به این هتل؟ به عکساش من در میدم. اون چیزی که من دیدم خیلی خیلی خفنی. خیلی خفنه. از این هتل‌های مخصوص قطب شمال هستن. الان ساعت 6 عصر بریم هتل رو ببینیم، چکین کنیم، بعدش اونجا آتیش هم میتونیم روشن کنیم. جون بشیم پای آتیش. شب یه کمپ خفن بزنیم. اشغال کنیم. ببین حتی خیابونشون هم خفنه خدایی. ولی یه جایه اطراف یه کوه و چشمه است. هتل اطراف کوه و چشمه است. این خیلی این هتل خوب میکنه. قیمتش هم شبی 150 یورو در اومد. یعنی میشه چقدر؟ به پول ایران تقریبا 9 میلیون بابت یه شب اون در اومد. آقا هتل ما آماده شد. داریم میریم به سمت هتلمون. دقیقاً این نوری که این روبرو میبینید اینجا هتل ماست. Let's go. این همه نزدیک چرا انقدر دور؟ ببین زیاد دور نیست، یه کوچولو بعد پیاده روی کنید. دلیلش هم اینه که این هتل تو دل طبیعته و هوا هم تاریک شده، ولی خب تو دوربین همچنان زیاد تاریک نیست. تاریکیه هوا توی نروژ و کشور اسکاندیناوی مثل عصر توی آلمان میمونه. یه کوچولو نور هست، حال میده. اینم از هتلی که ما قراره بریم. البته هر شاید داریم میریم زیاد نزدیک نمیشیم. خسته شدم آجی. انسان در مقابل طبیعت دو. الان زیاد چیزا نمونده دیگه. ولی خب تو دل طبیعت هیچ همسایه هم نداریم. یعنی تا صبح میتونیم با هم سر صدا ایجاد کنیم. تا صبح سر صدا ایجاد میکنیم. خب آقا ما بالاخره رسیدیم سمت هتلمون. امیر از 1 تا 10 چند میدی به این هتل قبل از اینکه ببیننده نشونش بدم؟ حاجی 10 من میدم. خیلی خفنه، خدایی خیلی خفنه. و اینم از هتلی که ما امشب گرفتیم. به به. البته هتل چه عرض کنم، یه اتاقه که اطراف شیشه است و خیلی خفنه. اینجام توالتشه و یه جوری انبارشه. ستاره همه چیزو میبینیم. بچه‌ها تمام اینجا رو ما امشب کرایه کردیم. خیلی خفنه، خیلی باحاله به نظرم. و وای امیر تا صبح آتیش بزنیم حاجی. وای
وای اگه بارون اومد میریم پایین ببینیم که چه خبره. هیزم هم داریم. واسون ببین توالتش کجاست. البته فکر کنم بسته است نه. اوکی کلیدشو بعد پیدا کنیم. بچه‌ها اینم یه نما از بیرون اینجا چقدر شیشه‌اش تمیزه. ببینم جنسش چیه. شیشه نیستا. به این پلاستیکای کلوف چی میگن؟ تلق. آفرین. آره تلقای کلوف. خیلی خفنه. همیشه دوست داشتم یه شب اینجا بخوام. البته نه با تو، با دوست دخترم. بخاری داریم، کولر داریم، حتی ضد حریق هم داره اون بالا. ضد حریق هم داریم. این بیرون ببین چیزش بخاریش روشنه. آقا ایول با اینکه هزینه‌اش یه ذره زیاده ولی واسه شب عالیه. من خیلی راضیم. 4 تا هیزم برداریم، آتیشو برپا کنیم. آقا بریم برای افتتاحیه. نمیدونم اینجا چی فکر کنم توالت حمام فکر نکنم. همون خدا نه انباریه. جاروبری. آقا گفتش آشپزخونه اینام داره قابلمه. نگو خیلی کوچیکه اینجا. ما قابلمه همه چی میره. ما رو آتیش از درست می‌کنه. حالا اینجا به اینم از توالتش. حالا ببین توالتش از این گرونه. خدا شاهده این گرونه هاج این توالت آب نمیخواد. اونا که خشک میکنه چیزا. آفرین. بچه‌ها نگاه کنید. پایینش یه دونه چیز زد اینو می‌بینی؟ اینجا. بعد خشک میکنه بعد اینجوری میاد خاک میکنتش. حاجی این توالت فقط خدا شاهده این توالت فقط 10000 تا پولشه بکنم. نمیشه که ولی اینجا ما شب 150 رو کرایه کردیم. خب برداریم بریم اینا. توالت هم می‌بریم. اول ایرانیایی که با توالت رفتن خود. حاجی من اینجا رو یادم رفت بهتونشون بدم. بیا اینجا وایسا. یو این جلو رو نگاه. کل شهر معلومه. همین این صحنه خدایی خیلی خفنه. صحنه الان آتیش هم روشن می‌کنی؟ دیگه چی میشه؟ حالا بریم. وا بیلا درش خیلی سنگینه. فکر کنم باید کفشامونو در بیاریم. گرمه آره. اون تو شاید نماز یالا با پای راست میره. خیلی توش گرم و خفنه. توش خیلی بزرگه. از بیرون اصلا معلوم نیست چقدر بزرگ باشه. یه ساعت میخوام اینجا بشینم، یه ساعت اینجا، یه ساعت میخوام، یه ساعت اونجا میشینم. حتی یخچال هم داریم بالا سرمون. برق داریم. بخاری که بهتون گفتم دما الان روی 21 درجه است. یه تخت 2 نفره مخصوص خودم و مال امیر گل. یخچال نگاه. داداش با یخچال تو شکلات گذاشته. دمشون گرم. چقدر چیزن 130 یورو گرفته 152 یورو. ولی خدایش خیلی خفنه. من که حال کردم مخصوصا این ویویی که آدم داره. اصلا هر چقدر بگم بازم کمه. الان ساعت تقریبا 6 و نیم عصره. ما یه ذره بیام وسیله‌مون بچینیم، یه آتیش برپا کنیم، بعد بشینیم پای آتیش، فقط سیب زمینی نداره. یه ذره استراحت کنیم، خستگی‌ها رو از تنمون بیاریم بیرون. امروز روز سومه این چالشه. فردا کل روز بعد تو راه باشه. کوچولو هم انجام دادیم تا الان و رفتیم یه ذره مرغ گرفتیم که داش امیر گلمون یه شام خوشمزه بذاره. بعد اینجا سیب زمینه مخصوص داشتن برای آتیش، یعنی از قبل این سیب زمینه توی فویل بودن و آماده انداختن تو آتیش بودن و اینم تجهیزاتی که ما از تو خونه آوردیم. اینم امروز خریدیم برای اینکه امشب بتونیم آشپزی کنیم و یه ذره مخلفات و آب دیگه. آبم گفتیم نیازه برای امشب. من فقط برم آتیشو برپا کنم و واسه این کار اول از همه مواد آتیشزام گرفتم. مواد آتیشزام رو بذارم این گوشه که الان نیازمون میشه و همین میدونم ما چیکار کنیم. بعد هیزم خورد کنیم. ولی میدونیم چجوری خبر که نداریم. با چاقو بعد خورد کنیم. من یه سنگ مناسب پیدا کنم. من تو فیلم‌ها دیدم اینو. خیلی آسونه. این چوبش حدس میزنم یه ذره تره ولی معمولا یه ذره میزنی قشنگ باید آره تره. باید شکاف کنه. خدا رو شکر که ما مواد آتیشزام گرفتیم. من خیلی دوست داشتم که یه روز بیام توی یه کشوری مثل نروژ یا سوئد و یه همچین جایی رو حداقل واسه یه شب کرایه کنم. از شانس بعد ما ولی اینجا شفق قطبی نداره. امشب نمیزنه. برای اینکه شفق قطبی بتونیم ببینیم شرایط خیلی باید مناسب باشه. این هوا باید خیلی سرد باشه که متاسفانه امشب خیلی سرد نیست. دم هوا 3-4 درجه است و دیگه بارون نباید بیاد، ابر نباید باشه، باد باید به اندازه کافی بیاد. همه چیز باید متعادل باشه تا بتونید شفق قطبی رو ببینید. فرض کنید اینجا کاملا شفق قطبی اینجا پای آتیش نشستید و دارید آب می‌خورید. چه لذتی آدم میبره. بچه‌ها آتیش درست کردن با مهران امکی، غذا درست کردن با امیرخان حسینی. بعد از این دیگه من از کات میرم بیرون، فقط امیر رو میبینیم. الان ما مواد آتیش‌زده ذره میریزیم. قرمزه. اوه این ژله فکر کنم زیاد ریختم. خیلی هم زیاد ریختم. انگار خونه. ببین چی گرفتم برات، کبریت لاف. همه چیز آماده است. واقعا این سفر بچه نباید دو تا پسر. و به آقا اینم از آتیش ما که بالاخره گرفتش. یه گرمای خیلی خیلی خوب به ما میرسونه. بزن بدن. اسکول. دقیقاً مثل وایکینگا. آب معدنیاشون بد نیست. ولی یه چیز دیگه، ما رفته بودیم سوپرمارکت آب بخریم، گفت آب شیرم میتونی بخوری. خب خیلی خوب بود. میگه آب معمولی هم میتونی بخوری. چشمه مشومه زیاد دارن. نه آب چشمه رو نمیتونی بخوری. آبی که از لوله خونه میاد بیرون رو میتونی بخوری. قابل آشامیدنه. خیلی این خوبه. تو آلمان اینجوری نیست. ولی توی سوئد و سوئیس و کشور اینجوریه. خیلی خفنه. دمشون گرم. بعد من تو همون از یاد اهواز افتادم. شیرابو باز میکنه آجی خاکی بود. خب آقا الان وقت اینه که ما سیب زمینی‌ها رو بکاریم. 4 تا سیب زمینی برای 2 نفر کافیه دیگه.
بخوری و آب معدنی و لذت ببریم. حالا ما یه شب اینجا این فرض کن صاحب اینجا باشی، مثلا هر وقت مهمون چیزی اومد برات دلت گرفت بیا اینجا با دو سوختر آتیش برپا کنی، بعدش مثلا بری این داخل 2 نفره با دو سوختر. حالا بقیه‌شو نگو. آره بقیه‌شو نمیگم. بعد اشغال میکنن، واقعا خارجی اشغال میکنن. داش امیر ما مرغ میخواد تمدار کنه. داش امیر یه آموزش میدی به ما؟ خیلی وقته من جلو دوربین آشپزی نکردم. پشت دوربین آشپزی می‌کردی؟ آقا ما واسه تمدار کردن چیزی خاصی نداریم. یه نمک و فلفل داریم و وجود خودت این گوشت تمدار میکنه. عشق خودمون. تمام شد رفت. خدا وکیل. ببین نمک‌های اینجا خیلی خوشمزه، من نمیدونم چرا. من همیشه سوئد مثلا میرم چند تا نمک میخرم میارم آلمان، خیلی خوبن. نمیدونم چرا. که تو خوشمزه تره. آخه من بی نمکم، از اینجا نمک میگیرم ببرم. خب به آقا داش امیر ما برو روغن رو بیاره. ما هم باید صبر کنیم که آتیشمون یه ذره زغال بشه که بتونیم کباب رو بذاریم روش. و سیب زمینی ما هنوز نپخته، هنوز که هنوز تو آتیشه. خب خدا رو شکر آقا ما روغن هم داریم و همیشه روغن بزنید. بی روغن اصلا هیچ کاری رو انجام ندید. خب خانمای توی خونه خیلی مهمه. توی سفر یه مقدار روغن هم میپاشیم روش. به جون بگیریم برای با چاقو چالشمون. چند تا تق تق میزنیم روی این تق که قشنگ این بره به خوردش. درست. این دیگه ساده ترین غذایی که شما میتونید توی سفر حتی تو خونتون هم همینم لذت داره. آقا به سیب زمینی ما هم پختن و زمینمون داره از آتیش درش میاره. آجی این فکر کنم ولی سوخته. یه قاش بزن. ماشاءالله. بوی سوختگی داره دیگه قشنگ. ولی به عجب بخاری. ایول. آره قاشق و نمک. جون. بریم از گوشت. بعد یه جا بذاریم که هست. خب تمام let's go. بریم که داشته باشیم. خیلی وقت بود من کباب نکرده بودم. بعد حواسمون باشه شب اینا رو بعد دور از کلبه خودمون بذاریم چون که با گوشت و خرس بشنوم یاد اینسان. بعد این منطقه هم خرس داره. آقا جانم بساط ما تکمیله. امشب مطمئنم که یه ذره میتونیم استراحت کنیم و اشغال کنیم. ولی از فردا چالش خیلی سختی در انتظارمونه چون که هر چقدر ما بیشتر به سمت شمال میریم هوا سردتر میشه و برف و یخ هم بیشتر میشه. یعنی قشنگ آدم روی یخ رانندگی میکنه نه رو اسفالت. آقا ما بریم برای تست سیب زمینیامون. البته سیب زمینی که تست کردن نداره. ولی دمشون گرم که سیب زمینی آتیشی تو سوپرمارکت میفروشن، یعنی مخصوص این کار. خیلی خوبه. اصلا به اندازه کافی پخته. عالیه. آدمو گرم میکنه قشنگ تو این هوای سرد. آقا کبابای ما تمام شد. همین بذار من رو بزنم روی اینا. ببین ما بشقاب و اینا نمیخوایم. آجی اینا برای بچه سوسولاست. ما اینجوری هستیم که بیا دارو میذاریم اینجا یه ذره نمک میزنیم به سبک نصرت همینجوری میخوریم دیگه. والا یعنی بشقاب اینجوری نمیشه. اینا آویزونش کنم مثلا یادم. خب آقا گوشتا رو بزنیم به بدن. خیلی خوبه لعنت آب داره. اصلا خشک نیست. همه این دود کباب رو میده. خیلی خفنه. حال کردم. آقا چای آتیشی ما هم آماده است. به آقا ما جوش اومده. جانم از اونجایی که دستگیر نداریم دیگه داریم با کمترین تجهیزات چای درست میکنیم. عجب چایی. واو بخارش داره دستامون میسوزونه. و تمام. بیر میگن یه چای. داش امیر شما که تو گذاشتی چاییش با من. این آتیش جای همه خالی واقعا. آره بچه‌ها جاتون خالی. خیلی خستگی در کردیم. کلی انرژی هم گرفتیم از این چایی. آره خدایی انرژی برای فردا بریم بهتره. آقا ساعت تقریبا 11 شب شد. من و امیر الان داشتیم راجع به مسیری که فردا می‌خوایم بریم صحبت می‌کردیم و داشتیم حساب کتاب می‌کردیم که کی داریم میرسیم. نمیدونم اینجا خیلی حسال خوبیه. آدم اینجا برای خودش سفر پایان نداره. این سفر پایان نداره و خیلی چالش سختی. یعنی واقعا من نمیدونم آخه کی با تسلا میره قطب شمال؟ سوار هواپیما میشی؟ خب 2 ساعته میرسی به خدا. این همه در نظر نداره. ولی از پسش برمیاد. فردا پر انرژی میریم برای ادامه مسیر
مسیر. دوستتون دارم بچه‌ها. آقا واقعا اگه امروز داری ولی به صورت داری کردید من احتمالش بود که بگم ایران جان خدا شده. نه استراحت خیلی چسته. همش تو ماشین بودیم. فردام تو ماشینیم ولی خب به دیروزمون مثلا فکر می‌کنیم انرژی میگیریم. فردا می‌خوای بهتره کنم. فردا با مهران شوماخر شما در بیشتر 6 تا کافی میخوام بخورم. اینم از ویویی که ما از این داخل داریم. البته چراغا رو که خاموش کنیم، بذار من خاموش کنم چه کاریه. این چراغا رو که ما خاموش کنیم ویوی ما دقیقاً اینجوری میشه و خیلی خفن‌تر. حتی ستاره ها معلومه. خیلی شفق قطبی هم بزنه دیگه حاج آقا. آره دیگه تمامه. کاری که نباید رو میکنم. واقعا بچه‌ها حقمونه که تو این سفر شفق قطبی هم ببینیم. خیلی تلاش کردیم. اینم از ستاره‌ها که دقیقاً توی آسمونن. شب خوبی هم برای شما آرزومندیم. و البته برای شما فکر کنم چند ثانیه بگذره، برای ما یه شب میگذره. فردا صبح میبرمتون. صبحتون بخیر آقا. ساعت 9:30 صبح و داشتم رو مشغول درست کردن یه دونه املت وشتیه. کمک می‌خوای؟ حاجی آتیشو بیخیال شیم. من اینجا گازه رو پیدا کردم، پریز برقم پیدا کردم. به ولی من در کل آتیش رو می‌ندازم تا گرمون بشه. باد میزنه. اصلا نگران نباش. پول دادین. باد نمیتونه جلو ما رو بگیره. خب ببین من چند تا هیزم بردارم، آتیش رو برا کنم، یه چایی هم بذاریم، املتمون هم بزنیم به بدن و بعدش میتونیم بریم برای ادامه مسیرمون. اینم از ویو اینجا توی روز. من خودم به شخص دیروز خیلی خوب خوابیدم. امیر تو خوب خوابیدی؟ آجی 20 بودم. جدی؟ آره خودت. سردت نبود؟ نه تسلای تو گرمتره از اینجا. آره تسلا من گرمتر بود خداییش. این کولرش یکم ضعیف بود به نظر. یعنی بخاریش ضرب ضعیف. اذیت کنه. خوب خوابیدم. آره منم ولی خوب خوابیدم. عالی بود. آجا خیلی خوب بود. فقط اگه خدا رو شکر فهمیدم خوب. خدا رو شکر. خاصی چیز بگه دید نه همینم. خدا رو شکر. آقا داش امیرمون میخواد بریم برای پخت تخم مرغ. میگم ساخت تخم مرغ. پخت تخم مرغ عمو هوشنگ، املت عمو هوشنگ. عمو حسن دیدی؟ عمو حسن هوشنگ. عمو حسنه عمو حسن بگی دستکش باید دستت کنی. به به درست کنم که شبیه تخم شتر مرغ بشه نه؟ حالشه. عمو حسن خیلی دوستت دارم. عجب سوسیس یدمش گوشته. چی اضافهش میکنید؟ تخم املت با گوجه است. همین. آخه سوسیس هم داریم. عجب سوسیس ولی من کمجور راضیم. خدا بده برکت. نه من همین با گوجه بیشتر حال میکنم. آقا مرحله بعدی هم گوجه‌مون رو قاچ می‌کنیم. به می‌کنیم و داخل مایتابه. و صبر می‌کنیم یه مقدار این گوجه‌ها نرم شه تا بعد بقیه‌اش رو بتونیم. تا بعد گرم شه. آتیش ما هم گرفت و یکی از فکر کنم سخت‌ترین چالش‌های امروز من بود چون که خیلی باد شدیده و اصلا این آتیش نمیگیره. ولی به زور براش انداخته. آماده است؟ از این عمو امیر داری فیلم می‌گیری یا آره تخم مرغ می‌زنی. چند تا می‌خوری تو تخم مرغ؟ یه قدر بزن خوشمزه باشه، زیاد نباشه. هر شاد زدی بزن. من که می‌دونی شکمبو هم خیلی زیاد می‌خورم غذا. دود از اون ور بلند می‌شود. دود از کنده بلند میشه. داش امیر گل آقا نون تنوری زیبا خدمت شما. دم شما گرم. دم خودت گرم. با دستات هم میتونی برداری اصلا مشکلی نداره. کاش هر روز تو این مسافرت صبحمون همینجوری بود. دیروز پاره شدیم. بچه‌ها املت زیبا و خوشمزه ما با دستپخت مامان امیر گل و علاوه 2 تا کافی خوب که من گذاشتم، نون تنوری جان و نمک دیگه. بزنیم و دیگه امروز با یه ویوی بسیار عالی. امروز دیگه باید واقعا بهتر کنیم. و بریم برای صبحانه‌مون. دلتون نخواد. دست میگیری. دقیقاً ما از بچگی هم همینجوری قدم بود. داداشم هر دقیقه اینجوری پرت می‌کرد. خیلی حال میده بود. تو چیایی؟ خب
خب آقا اینم از اون کلبه نازنینمون که دقیقاً این پشت بود. به اینا چی میگن؟ یه اسم خیلی خاصی دارن. به انگلیسی میگفتن ایگولو. یه اسم اینجوری داره. نمیدونم، فکر نکنم به فارسی اسم خاصی داشته باشه. الان مگر اینکه مثلا یکی بخواد بگه کلبه اسکیمویی شیشه‌ای. اصلش هم اسکیمویی دیگه، اسکیمویی. ولی خب ما صداش می‌زنیم کلبه چون برای ما اوکی. برای ما هم کلبه هم اوکی. ما منظور رو با تصویر برسونیم بیشتر. ولی نروژیا به این جور کلبه‌ها میگن ایگلوس. نمیدونم ایگلوس. اگه درست تلفظ کنم ایگلوس میگم بهش. خلاصه که خیلی حال داد، خیلی خفن بود، ولی فکر کنم خود شمال بیشتر حال بده. باید بریم برای ادامه مسیرمون. یعنی واقعا ما داشتیم فکرامو می‌کردیم، میگفتیم که از بس خیابونه اینجا بده و آدم آروم میتونه رانندگی کنه و اتوبان ندارن. نروژ اتوبان نداره. وات فاز که اگه الان ما عجله نکنیم واقعا 5 روز دیگه میرسیم قطب شمال. خیلی بده. از مسیرمون میخوام بهتون توضیح بدم. خودتون ببینید همونجوری که بهتون گفتم نروژ اصلا اتوبان نداره. سوئد هم اتوبان خیلی کم داره. فقط به سمت شهرهای بزرگ مثلا استکهلم داره، ولی به سمت قطب شمال اتوبان نیست چون همش طبیعته. الان تنها راهی که ما داریم دو راه داریم. یا اینکه میتونیم مثلا از خود نروژ بریم به شهر بودو و از شهر بودو از اینجا با کشتی سوار بشیم بریم اینجا به سمت نورتلند و از نورلند مستقیم از خیابونایی که اونجا هست بریم به سمت قطب شمال که میشه اینجا. راه دوم ما که خود تسلا میگه اینجوری رانندگی کن اینه که ما از سمت سوئد بریم این بالا. ببینید من اگه اینجا رو علامت گذاری بکنم خود تسلا میگه از سمت خود سوئد برو چون مسیرت خیلی صافتر و بهتره. اینو خود تسلا به من میگه و الان من واقعا نمیدونم، دو دلم نمیدونم از این مسیر بریم یا از سمت سوئد بریم. اگه بخوایم از مسیر سوئد بریم خیلی زودتر میرسیم، ولی خب طبیعت نروژ رو دیگه یه ذره کمتر میبینیم. واسه همین هم دریا رو آفرین ولی از سوئد بریم جنگل. ولی از نروژ هم ریسک این هست که ما بریم به اون شهره بعد دیگه کشتی نداشته باشه، یا بگه دریاچه یخ زده، یا بگه اولین کشتی برای فردا صبح، یا اینکه اولین کشتی برای فردا عصره مثلا ساعت 4 5 است. بعد مجبوریم یه روز اونجا بمونیم تا کشتی بعدی بخواد بیاد و این خیلی بده. به نظر من بهترین راه اینه که من نصف مسیر رو توی نروژ برم و بقیه مسیر رو از سمت خود سوئد بریم وارد فنلاند بشیم و از فنلاند بریم به سمت قطب شمال. فکر کنم بهترین راه ما همین باشه. ولی خب همونجوری که میدونید ما سفرمون رو یه جوری شروع کردیم که خیلی انعطاف پذیریم و هر اتفاقی هم بیفته تو همون لحظه تصمیم میگیریم و انجامش میدیم و به نظر من زندگی هم باید همینجوری باشه. آدم باید اشغالش کنه. چی 3 سال آدم برنامه میچینه. آقا طبیعت رو ببینید. قشنگ حس می‌کنم انگار تو قطب شمالیم. این برای بگی خیلی خوشگله. من دریاچه هم درچه یخ زده و اون برم کو. قشنگ انگار قطب شماله. یه رسیدید. اینا هم اسکیمو ان خونه. خیلی قشنگه. خیلی خوشگله بچه‌ها. آقا ویو جلو رو مثلا ببینید. اصلا یه چیز محشریه. مخصوصا سمت چپ که پر از کوه. بریم اینجا. آره بریم. واه اثر جار نگاه. بعد چقدر اینجا یخ زده. آقا ما الان داریم روی یخ رانندگی می‌کنیم. می‌بینید با اینکه الان دمای هوا 7 درجه است ولی همه جا یخه. هر جا وایسیم برام. وای بچه اون صحنه رو الان براتون میگیرم دوستان. نمیدونم چرا. الان با گوشی باید اینجا رو بگیرم یکم بهتر بشه. این برش بازه، این برش یه چراغای توش روشنه. یعنی چی اینجا تعطیله؟ واقعا عجب طبیعت. من خیلی احساس آزادی دارم. آقا ما این همه راه اومدیم. شما طرفدارید. شما چی؟ چرا باز نیست اینجا؟ واقعا سپاسگزارم. واقعا سپاسگزارم. ما درون رو فرستادیم تو هوا روی دقیقاً روی این دریاچه است و ببینید اینجا الان دقیقاً توی آبا یه خط ایجاد شده. یخ شکسته. آره بچه‌ها یخ ترک خورده. الان ما فاصله 12 متری میذاره زومتر کنیم. قشنگ این یخ ترک خورده. قشنگ معلومه و خودتون ببینید این ترک وصل میشه به این قسمت که میشه اینجا دقیقاً سمت چپ ما میشه و جاتون خالی. آقا همچنان من خوردم زمین تو این یخ پشت سرم که نگو. یعنی صحنه‌اش رو نتونستم بگیرم. نه یهویی شد. آقا مهران الان یه جوری خورد زمین اینجا. آقا ولاگ دردسر داره واقعا. نگاه کنید یه لحظه نگاه کنید الان با همه این وسایل دستش خورد زمین. لایک کنید سابسکرایب کنید. تو خدا چیزی نشد بابا. یخ فقط شکست ترک خورد. من که اصلا چیزی نشد. ما تونستیم بالاخره گوزن ببینیم. هلو. نه داد نزن میره. فقط تماشا کن. حاجی زخمیه. خونیه. فکر کنم مارک کردن از صورتیه. 2 تا شدن. 2 تا بودن. ندیدی؟ نه یکی ندیدم. ندیدی واقعا؟ چه بالا.
اینا بچه‌ن ها، گوز شمالی ان ولی بچه‌ن. دیدی اگه بزرگ بودن قدشون به 2 متر و 70 80 سانت هم میرسه. اینا بچه بودن، اینا خط بودن دیگه رفتن تمام. گوزم دیدیم بالاخره. یعنی الان دیدی لحظه دقت کرد. ایول عالی بود. الان ما فقط یه دونه خرس ببینیم تمامه. اینجا باید پر از خرس باشه. فکر کنم اینجا مهران خیلی گوز باید زیاد باشه. آره اینجا باید زیاد باشه ولی فکر کنم نظارت شدن چون که باسنش صورتی بود. صورتی بود به خدا، قرمز نبود، خون نبود. چرا صورتی کردن؟ میدونم دوست داشتی حتما ولی بالاخره یه دونه گوز هم تونستیم ببینیم. گوز شمالی من برای بار اول تو زندگی داشتم میدیدم. آقا ما تقریبا 96 کیلومتر دیگه رانندگی کنیم وارد سوئد میشیم. فکر کنم از جنوب نروژ تا تقریبا وسطای نروژ رو به بالا ما رانندگی کردیم ولی خب تصمیم گرفتیم که وارد سوئد بشیم، ادامه مسیر از سوئد بریم چون که اون کشتی که من به شما گفتم اون کشتی روزی 2 بار میاد. از یه طرفم ما بیشتر دوست داشتیم جنگل و دریا ببینیم، نه مثلا تو آب بری فقط آب دیگه، فقط دریا. آره بعد ما هم شب میرسیم هیچی هم نمیبینیم و مسیرم خیلی طولانی‌تر میشه. یعنی اگه این کارو خود انجام بدیم خیلی مسیرمون طولانی‌تر میشه. جنگل احتمال داره خرس ببینیم، گوز ببینیم. بله تو جنگل امکانش خیلی بیشتره. مسیرامون از این به بعد بیشتر شبیه همین خیابونی است که شما الان دارید میبینید، یعنی اینجوریه. حالا اگه بخوام مسیر رو به شما نشون بدم نگاه کنید، ما تقریبا 96 کیلومتر دیگه وارد سوئد میشیم. اینجا مرز سوئد دوباره وارد سوئد میشیم و ادامه مسیر رو اینجوری میریم تا دقیقاً قطب شمال. ما دوباره گوز تونستیم ببینیم همون جلو دقیقاً همین بغله. چقدر اینجا حیوان داره، یعنی شما خودتون ببینید بچه‌ها ما الان دقیقاً اینجای مثلا از توی خود نقشه معلومه که چقدر طبیعت اینجا وحشیه. دوست داشتم اینجا زندگی کنم. یعنی حواسش پرچات وای آره یه گلن در رفتن ماشینم داره بیاد. آقا ما اومدیم بریم دنبال این گوزنا ولی اینجا رو ببینید پام تا اینجا میره داخل و اصلا نمیشه رفت، اصلا نمیشه رفت سمت این گوزنا. آره بعد یه گلن من خیلی دوست داشتم برم اونجا یه سلام علیکی باشون بکنم و ماشینم بجایه. ماشینم این بغل خوب شد پاک نکردیم چون که یخش خیلی عمیقه. یه شکارچی بچا تو رو دیدیم بعد من خیلی دوست داشتم که برم دنبالشون. با عاشق اینم بیفتم دنبال گوز اونم بیفته دنبال من بعد برام پشت درخت قایم بشم اسکلش کنم و همینم خطرناکم واقعا. شاخش اگه مثلا بخوره به قدرتی که داره میره تو شکمت، اگه بره که دیگه تمامه، تو خود دکتر بیاد و اینا من میمیره دیگه. ولی خب من کله خرم، من دوست داشتم برم پیشش. همونجوری که بهتون گفتم طبیعت اینجا خیلی وحشیه و نمیدونم به نروژ میگن کانادا کوچولو، خیلی شبیه کاناداست. کانادا یکی از وحشی ترین طبیعت‌های دنیا رو داره، یعنی یکی از خفن ترین و طبیعی ترین طبیعت‌های دنیا رو داره. حالا من و امیر فقط داریم راست و چپ رو نگاه می‌کنیم که حیوان چیزی لیم سری نگه داریم. من دنبال خرسم. منم همینطوری، من آرزومه ببینم، آرزومه. آقا ما اینجا یه لحظه نگه داشتیم که هم یه استراحتی بکنیم همین که یه هوایی بخوریم و این پشت ما دقیقاً پیست اسکیه. ما بالای یه کوه خیلی بلندیم و فکر کنم کاملا معلوم باشه که چقدر برف اینجا اومده. تو رو وایسا همین تا سینت برفه. آره دقیقاً تا اینجا برفه. و جالبه بدونید که ما هنوز 1500 کیلومتر تا قطب شمال بعد رانندگی کنیم. آقا اینجا تو دوربین قشنگ معلوم نمیشه. واقعاً با چش یکی از قشنگترین جاهای خدا وکیل. من خودم پرام ریخت. ان شاءالله همه تو یه روز بی خیلی خفنه، خیلی قشنگه. جالب بدونید این جلو یه دونه کلبه است ولی راش بسته شده. این مال کیه؟ فکر کنم حیوانی چیزی اینجا کاراشو انجام داده. آدمه؟ یارو حال نشه بره. خب حال نداشته چیه؟ ببین راشو بستن، اصلا پر از برف راش. الان کسایی که میگه الان اینجا مثلا سنگ چیزی زیرشه که خط بالاست، بیا نگاه کنید اینا همش یخ سفته نمیشه بازش کرد و راه توالت هم بسته شده اینجوری. بعد یارو اومده فشار روش بوده همینجا گفته دیگه راهمردی نکرده. رینم یعنی یارو اومده اینجا گفته ریدم تو این مدیریتتون و همینجام ریده. ما اینجا تونستیم یه دونه پمپ بنزین بین راه پیدا کنیم و بچیم نهارمون اینجا بکنیم. بعد این بچه‌ها بهمون گفتش که 140 رو میدی هر چقدر خاصی میتونید بکنید، هم نامردی نکردید. ما که باخ نمیدیم. بله جای همگی خالی. علاوه هات‌داگا و بریم برای آقا جای همگی خالی. بذارید یه نکته خیلی جالب و من به شما نشون بدم. بچه اینجا یه دریاچه هست که کاملا یخ زده، یعنی از اون آخر تا این جلو کاملا یخ زده و دیگه فکر کنم قشنگ معلومه چقدر اینجا هوا سرده. یایا دمت گرم، دمت خیلی گرم که دم ما رو سرد کردی. ناموسن ممنونم.
خوبم مرسی. و اینم از وضعیت آسفالت که کاملا یخه. ماشین من قشنگ داره روی یخ رانندگی میکنه. بنازم خسته نباشی سلطان. اینم از یه جنگل خیلی خفن که اینجا جنگله و کوه، سمت چپ هم دریاچه. به به. واقعا که طبیعت کشورهای اسکاندیناوی بیست. ما همین الان وارد مرز سوئد شدیم. چی نوشته که سورجی میگه از 1:12 تا 31:03 بعد لاستیک زمستونه داشته باشید و کمربندم بزنید. بعد توی روزم نورتون باید روشن باشه. توی سوئد فکر کنم قانونش اینجوریه که توی روز بعد نورتون روشن باشه. ماشین ما شب 6 ماه روز دقیقاً آوردمت همونجا بهت ثابت. جدی میفرمایی؟ پشما چقدر خفنه، از این چیزا داره. منم میخوام. دایی جان واقعا قشنگه اون دایی جان. واقعا طبیعت زیبایی. 4 دقیقه دیگه میرسیم به یه جایی که بتونیم ماشین رو ذره شارژ کنیم و ادامه مسیر رو میریم تا شمالی ترین نقطه سوئد و از اونجا وارد فنلاند میشیم و بعد دوباره وارد نروژ میشیم. دوباره 2 تا کشور رو رد میکنیم بابت این ویدیو. بعدش میرسیم به شمالی ترین نقطه اروپا و شمالی ترین نقطه نروژ. اونجا دیگه مقصد آخر ماست. میگه رسیدن مهم نیست، مسیر مهم است. هدف مهم نیست، مسیر مهم. ما داریم لذت میبریم از مسیر. لذتی ببریم از مسیر. آره یه 4 دقیقه دیگه لذت واقعا دایی جان 2 نفره. نه اون نه. به زودی میرسیم و منم خیلی خوشحالم. فکر کنم فردا شب برسیم سمت فنلاند و پس فردا صبح میرسیم به سمت نوردکاپ یا همون شمالی ترین نقطه اروپا. هر موقع به این مانیتور نگاه میکنم میخوام اشک بریزم. هر چی میزنیم تموم نمیشه لامصب. بذار ببینم کی میرسیم. یه بکنم 6 الان اگه بریم با 4% میرسیم. 275 کیلومتر بعد بریم 77% شارژ داریم. یعنی مسیر بعدی ما 4 ساعت رانندگی کنیم تا ایستگاه بعدی. بعد فرض کن 275 کیلومتر 4 ساعت رانندگی کن، چون تو این هوا رو یخ رانندگی میکنی. آره چند سر خورد نمیشه. چند بارم سر خورد. و اینکه ماشین برقی هم هست تاثیر داره ولی زیاد تاثیر نداره. یعنی اگه با ماشین بنزینی هم میومدیم شاید مثلا در روز میتونستیم مثلا چه میدونم ما در روز 2 یا 3 بار شارژ میکنیم، 3 تا نیم ساعت رو از دست ندیم. ولی در کل مشکل اینه که خیابونا اینجوری ان نمیشه آدم تون بره و جریمه هم میکنن تا آقا یه نکته رو می‌خواستم بهتون نشون بدم. ما الان یه جاییم وسط ناکجا آباد توی سوئد. ببینید این اطراف فقط و فقط جنگله و سمت چپ ما اینجا یه خیابون فرعیه، می‌بینید که وصل میشه به این سمت چپ. آخرش هم وصل میشه به خود جنگل، یعنی یه جورای بن‌بسته. و الان بچه‌ها شما این خیابون رو ببینید. به به. این اون خیابون است که من به شما گفتم. تقریباً 1 متر، آره بیشتر از 1 متر برفه و این خیابون بسته شده. یعنی من اگه اینجا وایسم قشنگ تا اینجای من برفه. الان من اینجا وایسادم، این اون خیابون فرعیه. تا اینجای من برفه. تا زیر گردنت باور کن میری تو. چون که این خیابون بن‌بسته و یا مثلا نیازی به شهر استفاده نمیشه زیاد، مهم نیست، خیابون اصلی نیست. شهرداری منطقه نیومد این خیابون رو آزاد کنه. دیگه این خیابون نمیشه توش تعدد کرد. بسته است. یعنی ما فقط و فقط میتونیم از خیابون اصلی استفاده کنیم. وای ماشینو ببین. ولی تا اینجا خیلی خوب ما رو آورد. دمش گرم. کیا بودن که میگفتن تسلا خوب نیست، ماشین برقی نخر، ها؟ بریم آقا ادامه مسیر. بریم برای ادامه مسیر. من گفتم تا دیر وقت میخوام رانندگی کنم با اینکه خیلی خستم، ولی امروز از پسش برام باید از پس این چالش برام. آقا یه آپدیتی بدیم از مسیر. الان فکر کنم یه چوروشه 6 ساعت مهران، یه کله پشت ماشین. ساعت تقریبا 11 شبه و 2 ساعت دیگه تازه میرسیم. یه دونه هتل گرفتیم وسط راه، همش هم داریم چشم میچرخونیم تو این جنگلای جونوری پیدا کنیم. من چرا همش چالشای سخت میاد بزیرم؟ آره راست میگی. به خدا 2 تا سعی کن نخنده میگرفتیم راحت شد. الان مهران واقعا پاره شد و من کنارش بودم دیدم. تو هم کنار من پاره شدی. تا یه مسیری مثلا اوکی بود، چون مثلا میذاشت رو حالت اتوپایلوت چیه. الان تو این همه رو خودم دارم میرم، همه رو خودش، همه رو فرمون دستش گرفت و حواسش جمع بود. اتوپایلوت کار نمیکنه، دلیلش هم اینه که کل آسفالت یخ زده و این ماشین سیستماش نمیتونه تشخیص بدن که کجا سمت راست کجا سمت چپ. واسه نگاه کنید وقتی میزنم نگاه کنید اصلا کار نمیکنه. نگاه کنید کار نمیکنه. یعنی تمام مسیر رو من دارم دستی میرم دیگه. آره مدل پیکان جوانانه. 7 ساعت نشست یه کله دمش کرد. یعنی 2 تا 10 تا کافی خوردیم. آره نه با من 2 تا خوردم. من عاشق سفرم اصلا. برسیم هتل، اونجا هتل رو نشون بدیم و ادامه مسیر آب گرم.
آقا اینجا رو نگاه کن چه قشنگه. کریسمسیه. گفتیم شما هم لذت ببرید. چه این شهر قشنگه حاجی، واقعا دارم میگم. ولی خیلی قشنگه. آلمان انقدر چراغ روشن نمیکنه. نه اینجا رو ببین، سوپرمارکتاشون رو ببین، مثلا لامپ LED هاشون روشنه، همه چی روشن. دمشون گرم. بعد قیمت برق هم توی سوئد خیلی کمه. مثلا اینا جمعیتی نداره، اصلا هیچ مصرفی ندارن. کلا اینا 15 نفرن دورن به خدا کشور تشکیل کشور دادن. به اندازه 20 تا کشور اینا فقط جنگل دارن. همش جنگله و وسط این جنگلا تک و توک یکی دو تا خونه می‌بینی. سه نفر هم ببینی. مثلا اینی که الان بهتون نشون دادم نگاه کنین، این الان شلوغ‌ترین شهره، مثلا یکی از شلوغ‌ترین شهراشه فکر کنم. حالا بعد از استقلال این دیگه شهره. مثلا ببین شهرش مثل روستا. اینا فکر کنم زمین خالی گیرو بردن، گفتن اسمشو بزنیم سوئد کشور کنیم. حاجی کل خیلی جمعیتش کمه خدا وکیلی. فکر کنم جمعیت کل سوئد اندازه تهرانه. کل سوئد فکر کنم 10 میلیون. الان پایین دقیق براتون می‌نویسم. ولی سوئد همه کس رو راه نمیده تو کشورش. خب یعنی من مثلا اگه مهاجر بخواد بگیره دیگه بالاخره ما هم که هر کسی نیستیم دیگه، ما هم حالا که اومدیم اگه بخوای اینجا زندگی کنی فقط کسایی که مثلا میگن مدرک دارن، چه میدونم پول دارن و اینا رو قبول میکنن. این همه کس رو راه نمیدن. خیلی باهوشن. اینجا چیزی برای زندگی قشنگه، طبیعتش فقط واقعا جنگلش قشنگه، ولی چیزی واقعا برای زندگی کردن نیست. ولی واقعا سوئد جزو یکی از خفن‌ترین و قشنگ‌ترین کشورهاست. تنها بعدش اینه که سرده دیگه، توی زمستون و تابستون خیلی سرده. چیز خاصی هم نداره، همین فقط طبیعت داره و جنگل. کاکام هاشم سوئدی. هاشم سوئدی. کاکام آروین شو سوئدی. یس آروین جات خالیه. خب آقا ماشین ما به اندازه کافی شارژ شد. الان اگه حرکت کنیم با تقریبا 23% میرسیم به مقصد که برای امشب کافیه دیگه. اون بیشتر از این نیاز نداریم و بریم ماشین رو از توی شارژ در بیاریم به همین آسونی بریم برای ادامه مسیر. و آسمون چقدر خوشگله. به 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 آدم حال میکنه. Back at Johnny's house, his folks were out. White lightning struck like a golden blade. خب آقا ما این خونه کرایه کردیم که واقعا خونش بد جایه، واقعا بد جایه و همین الان ماشین گیر کرده بود. رفتم به زور ماشین رو در آوردم و الان مجبورم که دوباره تست کنم دیگه. دوباره تست کنم ببینم که ماشین ما میتونه این مسیر رو بره، این خیابون رو بره یا نه. اینجا زمینش سفته نه؟ در سرویس 1 ساعت اینجا بالا پایین کردی، چقدر راحت اومد بالا این. آره چون که رفتم تست کردم فکر کنم وزدمن نه چپ نرم بود، راست سفت‌تر بود. بعد من ماشین رو بیشتر دادم سمت راست. بعد دیگه یه آپشن داره که دنبه اومد بالا. یه آپشن هم داره که ضد اینه که گیر کنه توی برف. اونم فعالش کردم. آفرین تبلیغات تسلا. خدا این داره. حاجی اینجام گیر میکنه ماشین. گیر کردیم. فکر کنم اینجا اصلا برای ماشین نیست. اینجا اصلا برای ماشین نیست. بیا آره داخل دارم میرم. فقط نریم تو در. برا شما آخر درمون بیا. اجازه تمرکز کن. حواسم هست درت که میارم. فقط نظرن خوبه. چه عجیب غریبیه اینجا. خیلی وات د فاز. ما نمیتونیم اصلا بریم این بالا. 400 متر هم نمیخوام پیاده برم ساعت این وقت شب. اصلا عجب جایی اینجا رو گرفتم. بعد هتل میگرفتم. این خونه بود. خوب شد فهمیدیم خیابونه اینجوریه. خستم ساعت 1. منم همچنین خیلی خستم. یعنی واقعا داره 10 ساعت پشت ماشین اینجا میرسه. نمیدونم چاخونیمو نمیدونم. پیاده بریم تو این سرما دنبالمون یه ماشین اصلا کجا بزنم؟ انسان در مال طبیعت برسیم به بقا، بریم تو هتل بخوابیم. آقا من برم پیاده یه تست کنم ببینم که چه خبره. اگه تونستیم با ماشین بریم، تونستیم نتونستیم کنسلش می‌کنم میرم هتل. حوصله ندارم. پیاده من نمیرم 500 متر تو این هوا. با کلی وسیله بعد ببرم. مثلا ماشین رو کجا بذارم؟ تو خیابون نمیتونم. بریم تو اون کمپینگ پلاس مجبوریم پارک که نیست. از اومدیم داخلش بذاریم. چه بریم چه ببین با ماشین این جلو رو میتونیم بریم. بالاخره رسیدیم. ماشین رو همینجا میذارم دیگه تکون نمیدم. رسیدیم. یس. بریم اول ببینیم تو چجوریه. باز رمزش 0226 0276 اشتباه کردم. یه از خدایی قلبم داشت وای میستاد. گفتم حاجی این نیست، دوباره برید تو ماشین. خدا رو شکر یه خونه گرفتیم که ماشین دقیقاً همین جلوه. یعنی نیازی نیست بخوام وسیله ببریم.
خونه که دیشب داشتیم. آره اون دیشبیه گفت اصلا برید ماشینتون بزنید وسط اتوبان. به من چه ربطی داره؟ یا الله کفشامونو بزنیم بیرون یا بریم تو. تو که یه دمپایی پات چرا این سوال؟ آجی من کل سوئد و نروژ رو با دمپایی اومدم. الله من آقا این پذیرایی این خونه است. مبل داری، شم داری، تا صبح شب روشن. اینجا آشپزخونه‌شه، گازش هم خوبه از جاییاست. بعد میز ناهارخوری داریم که ما هیچ کدوم از این قسمت استفاده نمی‌کنیم. ما می‌خوابیم 5 6 ساعت دیگه میریم. راست یخچالش هم میتونم چک کنم. آره چک کن ولی صبح یه املت می‌زنیم اینجا. صبح آره سوسیس تخم. بابا یخچالش پر از خالیه. آب داره فقط. حمام توالت. دوتامون به یه حمام نیاز داریم. دوتامون با هم نه جدا از هم. دوتامون با هم نه ولی جدا از هم به یه حمام نیاز داریم. آب گرم کله. آبش من تست کنم. آبش تست کن. آخه میترسم روشن نباشه بعد دهنم سرویس. الان خدا شاهد ساعت 1 2 شب میرم در خونه یارو رو میزنم میگم ببین آمو به خاطر حموم. میذارم اتاق خواب. اشاره کردی مردی که ایول اتاق خوابم داره. آخه یه امشب میتونیم جدا بخوابیم نه؟ آره دیگه من اینجا میخوابم. چرا تو اینجا بخوابی؟ تو اینجا بخواب دیگه من رانندم. نه آقا چه ربطی داره؟ من روی نمیتونم. آقا بیا سکه بندازیم. این اون اصلا من تو پذیرایی میخوابم. نه آقا من اینجا میخوابم. نه من رو باب میخوابم. من اصلا اینجا بخوابم. من فقط بذار تمام فردا میرسیم شبش میریم یه هتل دیگه بعد پس فردا صبح میریم سمت اونجایی که باید بریم. امیدوارم که فقط بسته نباشه به خاطر برف زیاد. آقا اگه فردا نرسیدین دیگه من همینجا درخواست پرونده خیلی حال میدی. چون همش تو مسیره. مثلا در ازای روز 4 ما اینجاییم. بخوام برگردیم هم همین قد باید تایم بذاریم. داستان. یعنی قشنگ یه هفته برو یه هفته برگرد. الان باید سوئد و نروژ باید به ما پاسپورت بده. از این رزیدنت پاسا یعنی شما خیلی زیاد اومدید. میگم شما چه پیگیری هستید از اومدید. هستم شو یه بوست کنم پس بگید در. بچه الان ساعت 2:30 شبه و من تازه از همون اومدم بیرون. اینم جایی که من امشب میخوام بخوابم. میرم تو اتاق الان خوابه. بریم سر بهش بزنیم. صدا خوربافش قشنگ داره. یعنی دوتامون خیلی خسته شدیم امروز و من مسیر رو که الان چک کردم فردا باید 12 ساعت رانندگی کنیم. پس بهتره که الان بخوابم ساعت 2:30 شب 9 صبح بلند بشیم پر انرژی 12 ساعت رانندگی کنیم و بالاخره برسیم. شب شما بخیر. دوستتون دارم. بعد فردا صبح صبح بخیر ایران، صبح بخیر افغانستان. درود برای شما هموطنان. ما 1 ساعت دیر بیدار شدیم. نو حرکت برای نو. دیشب من مهران با هم قرار کردیم. مهران اومد رو مبل. چرا اینجا خوابیدی؟ راحته اینجا. یعنی پیش من ناراحتی؟ نه واقعا خیلی راحت خوابیدم. یعنی با من اینجا تو پذیرایی یه حس بهتری داشتم. پس با این مبل برو سفر دیگه. این هم تیپ من. جان سرد نمیشه برای امروز؟ پروازگر قطب شمال باشه. تیپ خفاش قطب شمال. یه تیپی براتون تهیه کردم امروز. ران کوفی با مهران. تیپی که امروز براتون آماده کردم تیپ سرگشته گمگشته است. آقا مهران شما چه تیپی برامون امروز حاضر کردید؟ تیپ ببر پاره 12 ساعت باید بشینه. من باسرم درد گرفته. من کاری نکردم. بعد ماساژ شدم. یه ماساژ دیگه رفیق به درد همین روزا می‌خوره. آقا برگرد. نه بابا. بعد سری جمع کنیم حرکت کنیم بریم. 12 ساعت دیگه بعد رانندگی کنیم. خیلی زیاده واقعا خیلی. آقا مهران متأسفانه دوباره خوردم زمین. این سری دقیقاً همینجوری از پله می‌خواستم برم پایین. با باسن خوردم زمین. خیسه؟ باسن داره قشنگ خیسه. کثیف نیست. نه کثیف نیست. بذار می‌خوای دست بکشی. نه اوکی خدا شکر. تنها شلوار تمیزی که دارم ولی بار دوم می‌خوری زمینا. از امروز می‌خوای پوتین بزنم پام. حالا نگاه کن. پوتین می‌ذارم پام که دیگه نخورم. دمپایی اینا نرو. تموم شد. همه وسایل بردیم تو ماشین. فقط اینا مونده. آقا اینم بیرون این خونه که گرفته بودیم. و اینم که منم. خب حالا دور مهران کفشاشو پوشید گفت دیگه من مثل ماست دیگه رو برف راه میرم. ببین بعد از 2 بار زمین خوردن دیگه بار سوم نمیتونم زمین بخورم. کفش کوهنوردی لووا شبیه لاستیک ماشینمه. با این دیگه عمرن اگه زمین بخورم بیا همینجا زمین خوردم ها. با لووا هیچ وقت زمین نخورد. آفرین. کفش
جلو اومدم اینجا قدم بردارم این قدم‌ها که برداشتم اینجا بگو ووی همونجوری رفتم پایین. پشما شانس و سرمرت نخورد اون. آره هوا چقدر سرده. شما در نظر بگید اینجا همش چمنه ولی ببین چقدر اینجا رو چقدر برف جمع شده. باشه اندازه قد توه. بیشتر خیلی خفنه. آخرین باری که من این برف اینجوری دیدم فکر کنم 17 سال پیش تو شیراز بود. بچه بودم. 18 سال پیش اون موقع این خط برف اومد. عاطفه آقا تسلا یه ماشینی داره به اسم حالا به آلمانیش میشه که شلوپشتارت. یعنی اگه ماشینتون توی ماسه یا برف زیاد گیر کرد این آپشن رو اگه روشن کنید خود تسلا میفهمه که ماشین گیر کرده و سعی میکنه که شما رو در بیاره. وقتی که گاز میدید ماشین هم به شما کمک میکنه. یه جورایی مثل دنده کمک میشه و سعی میکنه که شما رو در بیاره. حالا تکنولوژیشو من نمیدونم دقیقاً چجوری کار میکنه مثل یک مهندس بخوام براتون توضیح بدم ولی آپشن خیلی خفنه. دیشبم که گیر کردی من همینو زدم در اومد. خیلی باحال گفتم خدای گیر کردیم. دیشب خیلی بعد خسته فرضتون خسته ای مثلا یه جا رفتی رزرو کردی بعد دلت خوش وای الان برسید بعد مثلا 500 600 کیلومتر پایینتر تو خیابونش گیر کنی خیلی زور داره خودش خیلی زور داره. و خیابونای اینجا هم خودتون ببینید توی روز ببینید چقدر اینجا برف اومده و خیابوناشون داغونن. وای چپو ببین اینجا رو بعد با اینا اومده خیلی حاله جان حلالت باشه. اومدیم دوباره ماشین رو بزنیم توی شارژ و ایستگاه شارژ تسلا کاملا یخ زده همینجوری که میبینید. ماشینم دیگه بیشتر از این نمیتونستم بیارم آخر. وای چقدر خوش تیپ شدی حاجی. بریم برای صبونه جان بریم برای صبونه. فقط هات داگ نمیزنیم دیگه بچه‌ها. منو مهران قول دادیم که دیگه نه دیگه هات داگ نمیزنیم. هات داگ سیب زمینی هات داگ برنامه غذایی هست. سیب زمینی و هات داگ خیلی نپرسید برای چی چون مسئله شخصیه اصلا زیاد مهم نیست. از این به بعد ما فقط غذای سالم که با معدهمون بسازه. اینجایی که الان هستی منو یاد تو فیلم‌ها میندازه. آره حاجی آمریکایی‌ها خداییش آره نگاه کن خیلی شبیه آمریکاست. چند نفر میگیرن ما رو اینجا هم همچنین خیلی شبیه آمریکاست. اصلا شبیه توی آلمان نیست. اینا اورجینالن. این مال گوزنه. بازی وایکینگی. عشقم اینو بذار آبرومونو بردی این برا فرشه. درد سرویس آره. این برا فرش الان بهمون میخندن میگن توریستن. قربونتو برم. بگیری جدی دوش لباس درست کنی. آخ من نمیتونم اینا رو ببینم. این واقعی نیستا. نه بابا این واقعی نیست. نه بابا واقعی نیست. نه من هیچ وقت دوست ندارم واقعیشو بذارم تو خونه. مثلا اگه یه روز توی طبیعت یه شاخ گوز پیدا کردم اوکی میارمش تو خونه چون اون از قبل مرده بوده یعنی اوکی بود. ولی اینجوری تو سوپرمارکت که بخوام باش بیزنس را بندازم با اجزای بدن حیوانات اینو دوست ندارم. پایش نیست. آقا ما رفتیم پمپ بنزین و یه دونه کاپوچینو من گرفتم و یه دونه ساندویچ مرغ که ظاهرش خیلی خفنه. همین تو واقعا دوست داشتی اینو تست کنی؟ حاجی نه من معده‌مو که میشناسی منو حاجی. من یا معده همین معده‌اش خیلی ضعیفه خیلی خفنه ظاهرش. من فقط این چیزا رو نفهمیدم سس زرده روش چیه نمیدونم. من قبلا خورده بودم تو سوئد خیلی خوشمزه است. و یه دونه از این مایتابای کمپینگ هم گرفتیم اینجوری تا میشه خیلی خفنه. اینو تا من دیدمش چشمو گرفت بعد خریدمش. قیمتش هم چقدر بود؟ فکر کنم 16 یورو شد. 16 تاره. ماشینم به اندازه کافی شارژ شده و بریم کافیمون رو توی مسیر بزنیم، ساندویچ هم توی مسیر بزنیم و بریم برای ادامه مسیر. همینجوری که الان میبینید ماشین ما اینجا توی شارژه داره شارژ میشه این بچه من و ما هم اینجا داریم شارژ میشیم. اومدیم یه کافه اینجا ما پیدا کردیم که قدیمی طوره یعنی صندلی همه چیز سنتراتیه. درود بر تو اعلی حضرت. خوب هستید شما؟ حضرت ریدی اعلی حضرت ریدی. ما از این کافیا گرفتیم که توش خودمون بعد شیر میریختیم خیلی خفنه. از این لیوانا تو ایران هم هست. از این لیوانا ایرانیه. بعد من یه دونه ساندویچ گرفتم به به با پنیر و گوجه. امیرم همچنین. گوش خوبه؟ قشنگ معلومه یه زن آره 70 80 سال 70 ساله سوئدی درست کرده. دیدم داشت درست من یه حد زدم من ندیدم. حواست باشه مو یا دندون مصنوعی توش نباشه. خیلی حواست باشه. بریم یه ساعتی بکنیم تا وقتی که ماشین شارژ میشه خودمون هم یه ذره شارژ بشیم. و آقا ما اگه بخوام یک سره بریم ساعت 12 شب میرسیم به مقصد. ولی برای امشب یه هتل کرایه کردیم که این هتل
یه جای خیلی خفنیه اگه ببینیدش. آفرین. ولی من بچا شما رو میخوام سورپرایز کنم، به شما نمیگم کجا رو کرایه کردیم. امشب طرفای 8:30 شب میرسیم اونجا، یه آتیش درست میکنیم، یه خستگی به در میکنیم و صبح زود میرسیم به مقصدمون. بعد بالاخره این ویدیو تموم میشه. یعنی ما تونستیم از وسط قاره اروپا بریم به شمالی ترین نقطه قاره اروپا، اونم با یه ماشین برقی که خیلی مسخرهش میکنن. خیلی چیزا تو راه دیدیم، خیلی تجربه باحالی بود. من که تا الان خیلی خوشحالم که این کارو انجام دادم. چی مسخره میکنه؟ من بگید شما طرفداری؟ تو هواداری یا چی؟ تو دشمنی؟ هیتری چی؟ مسخره نکن، مسخره نکن. نه خودم بعضی وقتا مسخره میکنم. چی بخیر خودم. آقا بریم که ماشینم شارژ شد، بریم برای ایستگاه شارژ بعدی. همش داریم ادامه مسیر. بالاخره کی میرسیم؟ به مسیر دیگه. بهت گفتم که مهم رسیدن نیست، مهم لذت بردن از مسیره. آفرین، همون لذت بردن از مسیر. بودیم، بعد دیدیم که یه جا چند تا کلاغ جمع شده و فکر کنم یه حیوانی چیزی مرده. حالا ما که اینجا ماشین خیلی کم رد میشه، ببینم چیه. خرگوشه؟ نه خرگوش نی، خرگوش گوشتش انقدر چیز نی. خیلی این بزرگه. آره خیلی بزرگه. آره سایزش هم بده من. فکر کنم نصفش زیر برف. آقا نصفش زیر برفه. این پاهاشه. گوز. آره گوز نه. هولیش. این از پاهای یه گوز. یکی گوز نزله تو خیابون. سرشون جلو. شاخش به نظرت شاخ داره؟ آره. ببین این کجاشه؟ کلهشو ببین. خیلی قدیمیه. اصلا موهاش هم ریخته. تازه مرده بود. نه تازه نمرده است. مثلا موهاشو ببین داره میریزه. گوز نه؟ آره گوز نه. شاخ نداره، ماده است. بچه اینم از سرشه و اینم از بدنش و اونم از پاش و سمش. خدا بیامرزتت. ما الان توی خیابونی هستیم توی قسمت شمالی سوئد که تک و توک مثلا هر 10 15 دقیقه یه بار یه ماشین از اینجا رد میشه و این منطقه خیلی وحشیه. یعنی خرس داره، گوز داره، همه چی داره. به گوز هم الان دارید میبینید دیگه. یه چی خورده، یه حیوان. آره یه حیوان دیگه خوردتش. همین الان یه ماشین دیگه داره رد میشه. یه حیوان دیگه اینو خورده و ما تونستیم بلاشش برسیم. مت میزنم تقریبا 4 روز تقریبا قدیمیه حداقل. خیلی شو خوردن. آره خیلی خوردم. بریم جای بعدی وایسادیم. صحنه ناراحت کننده ایه ولی خب اینجا اینجوریه دیگه، این کارش نمیشه کرد. ما اگه نگه داشتیم واسه این بود که برای من خیلی جالب بود. یعنی من قشنگ دیدم که یه چیز خاکستری تو برفه و 2 تا کلاغ هم روشن. گفتیم نگه داریم ببینیم که جریان چیه. نگو که این حادثه پیش اومده. ما حتی اول ویدیو یه خرگوش هم له کردیم. این به این معنیه که اینجایی که ما هستیم واقعا طبیعتش خیلی وحشیه و دقیقاً انسان مقابل طبیعت هم ما توی همچین طبیعتی گرفتیم. و تایم برگزاری انسان مقابل طبیعت هم تابستون بود. یعنی تایمی بود که خرسای خویی نخوابیده بودن، خواب زمستونه نرفته بودن و حتی پر از خرس بود اون جنگلا. اینکه این جنگل، این طبیعت اینجا چقدر وحشیه رو فکر کنم دیگه همه شما درک کردید. یکم حس بدی نداشت مثلا حیوانات مرده بود اینجوری، مثلا یه ماشین بهش زده بود رفته بود. فکر کنم یکی اون خورده شکارش کرد. آره من میگم ماشین بهش زده، ماشین بهش زده افتاده بغل جاده، بعد یه حیوان اومده مثلا خورده ازش. اینجا پر از گرگه، یعنی تا جایی که دلتون میخواد گرگ هست. خب بعد خرس تک و توک از 2800 تا خرس داره سوئد. تک و توک خرس پیدا میشه ولی پر از گرگ، روباه، شغال و حیوانات وحشی دیگه. جستجوی شکار. آقا یه اتفاق خیلی بده دیگه هم اینجا افتاده. اینجا زده حیوانو. اینو تازه زده ولی حس میکنم سری بچه‌شه. بچه گوزنه، تازه نزدن. خونش تازه 2-3 هفته است زدنش. از کجا میدونی؟ 2 هفته نه، 2 هفته. معلومه پوسیده. لعنت 2 هفته خونش اونجوری نمیمونه رو جاده که. کل اینجا یخ بوده. آره تازه داره یخ آب میشه. خونش نمیمونه رو جاده 2 خب هفته. خونش تازه است اصلا. من فکر می‌کنم دیشب زدن. نه دیشب نه. باور بیا گرگ میاد میخوره گوزن دیگه. قشنگ دارم احساس میکنم اومدیم آلاسکا. از بس که طبیعت اینجا وحشیه. من عاشق همچین طبیعت. یه کلبه به من بدم. به خدا من حاضرم حتی همسایه‌ام خرسم باشه حاضرم باش زندگی کنم. هر روز بهش غذا میدم. بعد توی منطقه ما هستیم الان که تقریبا 30 کیلومتر دیگه سوئد تموم میشه. یعنی ما وارد فنلاند میشیم. توی این منطقه که ما هستیم یه منطقه‌ایه که پر از خرسه. یعنی توی گوگل هم اگه سرچ کنید این منطقه رو بهتون میگه که اینجا پر از خرسه و پر از گرگه و خیلی خفن. من خیلی با مناطق اینجوری حال میکنم. مثلا من عاشق خرسم. خیلی خرس دوست دارم. نمیدونم چرا. خیلی قشنگه اینجا. خیلی سمت راستمون هم کوه. بعد منطقهش یه جوریه که جنگله ولی جنگلش تراکمش خیلی کمه و بهترین منطقه برای شکار خرس یا چه میدونم برای
دیدن خرس و حیوانات وحشیه. دلیلش هم اینه که ببینید تراکم جنگل چون که زیاده، مثلا سمت راست رو ببینید کل اون منطقه پیداست. یعنی اگه برید مثلا تو این جنگل کمپ کنید، مثلا یه خرس اگه 300 متر اونورتر باشه قشنگ میتونید ببینید. آقا ما تقریبا نیم ساعت دیگه میرسیم به ایستگاه شارژ بعدی تسلا و ببینید ما الان توی شمالی ترین منطقه سوئد هستیم. ما دقیقاً اینجاییم. یعنی یک ذره دیگه این سوئده، یه ذره دیگه سوئد تمام میشه و ما وارد فنلاند میشیم. یس، ایستگاه شارژ بعدی ما توی خود کشور فنلانده و فنلاند ما از این خیابون رد میکنیم. مسیر بعد از فنلاند ما میشه دوباره نروژ. یعنی ما الان تو سوئدیم. نیم ساعت دیگه وارد فنلاند میشیم، ماشین رو شارژ میکنیم، از فنلاند رد میشیم و دوباره میریم توی نروژ. دو تا کشور رد میکنیم. برای این ویدیو تا الان 5 6 تا کشور رد کردیم. یعنی میرفتیم میومدیم. ما 25 کیلومتر دیگه میرسیم به فنلاند و از اون موقعی که ما اون گوزن دیدیم تا الان 3 تای دیگه دیدیم. یعنی تا الان 5 تا دیدیم که ویدیوشو دیگه نگرفتیم. خیلی تکراری شد. اما تو خیابون داشتیم رانندگی می‌کردیم، ماشین همینجا من پارک کردم و دیدیم که اینجا کلی گوزنه و توی تورن. گوزنای بچه‌ن اینا البته بزرگ نیستن. اینجا فکر کنم دارن ازشون محافظت میکنن. یه جوری اینا رو تو تور گذاشتن و دارن بهشون رسیدگی میکنن و ازشون مراقبت میکنن. ای جون اینا باید دستی باشن. قربونتون برم من. چقدر اینا خوشگلن بچه‌ها. بعد اینا چون که به آدم عادت دارن، ما اگه صحبت کنیم در نمیرن، ولی اگر توی طبیعت بودن به محضی که صدا آدمو میشنیدن قشنگ در میرفتن. این ولی تک شاخه. تو طبیعت ها وقتی میخوای شکارشون کنی قبلش بعد از این صداها در بیاری که اینجوری بهت نگاه کنن، بعد تیرو میزنی. من از این فیلم‌ها زیاد دیده بودم. چقدر شما گوگلید. ولی اون گوزنایی که ما پریروز توی طبیعت دیدیم، لذت دیدنشون به نظرم خیلی بیشتر از این گوزنایی بود که اینجا اسیرن. البته اینا اگه اسیرن واسه اینه که دارن بهشون میرسن، اینو مطمئنم. ولی در کل اونایی که آزاد بودن به نظر من هم بزرگتر بودن، که لذت دیدن اونا وقتی میبینی که آزادن خیلی خفنه. بریم به سمت فنلاند. آقا ما الان رسیدیم به آخرین شهر مرزی توی سوئد. یعنی این یه شهریه که دیگه بعد از این شهر میشه فنلاند و همینجوری که الان میبینید این مرزه باب که از این رودخونه رد میشه، مرز بین سوئد و فنلانده و ما الان از روی پل رد میشیم. با اون پل دقیقاً مرز سوئد و فنلانده. به همین آسونی. یعنی تا چند دقیقه دیگه ما وارد فنلاند میشیم و من برای بار اولی که دارم وارد فنلاند میشم. ای جونم تسلا چکرم. و بله اینجا رو ببین. ویلکام تو فنلند. و به همین آسونی ما الان توی سوئدیم و وارد فنلاند میشیم. به همین آسونی تمام شد. هیچ جام از اونم مدرکی خواست. نه دیگه مرزا بازن بیا. با از اینجا به بعد وارد فنلاند میشیم. الان ما به زمان فنلاند. همین اول فنلاند. اول فنلاند برفا رو جمع نکردن. چه ازشه؟ یکم به خیابوناتون برسید فنلاندیای عزیز. احساس میکنم اینجا برفش بیشتره. آره دقیقاً. از یه ذره برف اومدیم توی کپه برف. 100 متر هم نیومدیم اینجا ولی احساس میکنم برفش بیشتره. الان بریم اینجا ماشین رو شارژ کنیم و اولین کافیمون رو توی فنلاند هم بخوریم. بچه‌ها وایب این کشورها خیلی شبیه آمریکاست. ببینید مثلا اینجا الان یه دونه پمپ بنزینه، اصلا وایبشون خیلی شبیه آمریکاست. الان بیشتر حس میکنم وارد کالیفرنیا شدم تا فنلاند. و به به آقا ما برای اولین بار توی این کشور بزنیم ماشینمون هم شارژ کنیم. و آقا این چیه دیگه؟ اینا الان پمپ بنزینشونه. این دیگه اصله. آره این طبیعیه. اینو من قبول دارم. بزن نگاهش کنم. آره بچه‌ها این پوسته اصله. آقا جان اینو ببینید. خیلی خفنه. قیافه امیر رو انگار اسکیموه. خیلی خفنه. شمرون شاخداره. شاخدار از این شاخداره. الان بعد بگی فنلاند و شاخداری. آقا ما کافیمون رو خوردیم، ماشینم شارژ کردیم، بعد داشتیم میرفتیم برای ادامه مسیر که همین الان کنار خیابون ما گوزن دیدیم. گوزن شمالی، اونم بزرگ. شاخش خیلی بود. آره شاخش خیلی بزرگ بود، نرم بود. بازم هستم. من می‌ترسم بپرم بیرون حاجی. بچا گوزن شمالی اونم با این ابعاد، یعنی اینا فکر کنم دیگه بزرگسالن یه جورایی. البته بزرگم نه، ولی بزرگشون خودشون خیلی بلندتره، ولی خب بچه‌م نیستن. اینجا هم بچا یه سبک از چادر می‌بینید. این چادرها رو معمولا مغولان درست می‌کردن قبلا. فکر کنم سبک اسکیمویی باشه و استخونش دقیقاً اینجوریه. دقیقاً مثل این چادری که شما اینجا می‌بینید. چند تا چادر رو هم می‌ذارید، بعد دورش یه چادر می‌ذارید، اون وسط هم خالیه برای اینکه اگه داخل آتیش روشن کنید از اون وسط دقیقاً از این وسط دودش بزنه بیرون و دودش اذیتتون نکنه. خیلی سبکش خفنه. اینم از گوزناشون. نظرت راجع به فنلاند تا الان چیه؟ حاجی به محض ورود گوز دیدیم. تمامش تمیز بود. یک کمربندم اگه بزنی دیگه نروژ و تمام میشه. که رفتیم خیلی کم دیدیم، ولی نروژ ما جنوبش بودیم. سوئد که الان رفتیم ما 5 تا گوز مرده دیدیم و گوز هم دیدیم اونجا هم تو گوز بود. آره ولی نروژ ما تو تقریبا وسطای نروژ بودیم، اونجا تو جنگل دیدیم گوز. اونجا هم خیلی دیدیم، یعنی تو همه این کشورها ما گوز دیدیم به جز دانمارک که توی دانمارک گوزن شمالی نیست، فقط تو کشورهای شمالی هستن. سوئد و نروژ و فنلاند و روسیه هم داره، مغولستان هم داره. خیلی خفنه، خیلی خفنه. احساس خیلی خفنه. من خیلی دوست داشتم همیشه از نزدیک ببینم که این سری قسمت شد. بعد دوست دارم یه دونه نرشو ببینم که بالغ باشه.
بزرگ یا جرمون بده، میتونه ماشین رو راحت چپ کنه. آقا ما دوباره رسیدیم به مرز نروژ. برای بار دوم داریم وارد نروژ میشیم. الان ساعت 7:10 است. تا اون هتلی که می‌خوایم بریم باید تا ساعت 12 شب رانندگی کنیم. و دیشب من دقیقاً 3 ساعت و 58 دقیقه خوابیدم. امروز کل روز رانندگی کردم. امشب ساعت 12 میرسیم تا بخوایم بخوابیم میشه 2 نیم شب. بعد صبح هم دیگه ساعت 10 بعد بریم برای ادامه مسیر. ولی دیگه فردا میرسیم. واقعا یکی از سخت‌ترین چالش‌ها رو گرفتیم. واقعا امروز روز پنجم. فردا اگه کولاک نباشه، اگه برف خیلی شدید نیاد میرسیم. اگه بیاد که دیگه خیلی بد میشه. هر چی بشه ما میریم. فرض کن 5 روز بیاد برف شدید و کولاک بهت نتونی بری. من شده سینه‌خیز دندون میگیرم. از راه دریا شنا میکنم میگم نمیشه. یعنی به یارو ویدیوها رو نشون میدیم میگه دلت میاد الان موقعی برگرد. واقعا بعد این کار انجام بدیم. بعد سختی رانندگی کردن تو این آب و هوا اینه که اتوپایلوت خب نمیشه روشن کرد. من همه رو باید خودم رانندگی کنم. حالا این مهم نیست، در کل ماشین راحتی آدم میتونه راحت رانندگی کنه. ولی سختیش به اینه که من باید حواسم باشه که سمت راست و چپ حیوان نیاد حیوان بزنم، چون که اینجا پر از گرازه، پر از حیوانای وحشیه. چه میدونم خرگوشم که از خرگوشم می‌گذاریم. بعد حواسم باشه که این حیونا میان مثلا من از قبل بتونم ببینم سرعتمو کم کنم، چون که تا الان 6 تا گراز دیدیم که ماشینا زده بودن. از کجا معلوم که من تا چند دقیقه دیگه یه گراز لی نکنم؟ واسه همین خیلی باید حواسم جمع باشه و تمرکز خیلی بالایی باشه. یا علی یا رگنار یا اودین پشت همراهمون. Cutthroat from the low when no love goes. Women buddy like it's been that. Wanna fuck me looking at the bill stack. Off the buddy I've been stressed. به آقا ما اومدیم توی رستوران غذا بخوریم. اینم از غذایی که ما سفارش دادیم. من برای خودم مرغ سفارش دادم که حضرت علی با سیب زمینی. میتونستی سیب زمینی منو بخوری. پیتزا اصلا سفارش ندادی 32 سانتی. اون یه میز دیگه بود. پیتزا با سیب زمینی. ببین ولی واقعا غذای نروژ خیلی گرونه. حدس بزن چند درآمد با هم. ببین یه سیب زمینی 42 تا شد. یه سیب زمینی مرغ با سالاد برای یه پیتزای 32 سانتی. بعد یه جا اومدیم که خیلی چیز نیست، خیلی هم گرون نیست، جای عادیه. یعنی معمولا از اینجا باید گرونتر باشه ولی غذاش خیلی گرمه. ما این غذامون رو بعد بزنیم به بدن. دقیقاً بعد از اینکه غذامون رو خوردیم باید یه 5 ساعتی رانندگی کنیم تا برسیم به اون هتلی که قراره بریم و کلی بعد انرژی بگیریم دیگه. آقا دلتون نخواد ما این غذامون رو بخوریم بعدش دوباره برای ادامه مسیرش داریم چی بخوریم. آقا واقعا که غذای خوبی داشتن دایی جان. نمیشون گفت دایی جان بذار من برم. برو دست این خانومو ببوس. خیلی خوب بود غذاش. شوهرش غذا درست کرد. برم یه جای اونو ببوسم. برو یه دست این شوهرش بعد بوسید. خیلی خوب غذا درست کرد. کیفیتش عالی بود. و اگه گفتید من دیگه با چی حال کردم با این تصویر خودم پشمام ریخت. این خودش پیکان نیست، این پیکانه دیگه. یعنی هر کسی که بگه پیکان نیست دیگه نمیدونم چه ماشینی میتونه باشه. بی ام وی قدیمی که نیست، پیکانه. خیلی شبیه پیکانه. پیکان انگلیسیه. یعنی معلومه که صاحب اینجا عاشق ماشینه اینجوریه، پیکان و جو چیزاست. این بعد بیاد ایران. من تصمیم گرفتم امشب تا جایی که میتونم برم نزدیک اون منطقه‌ای که می‌خوایم بریم. دلیلش هم اینه که فردا صبح بدون استرس بتونیم بریم اونجا و بتونیم به اندازه کافی تایم کافی داشته باشیم که توی روز اونجا رو ببینیم و بتونیم کلی ویدیو بگیریم. الان تقریبا 11 ساعته که من پشت فرمونم. یه ذره خستمه ولی این هدفی که تو ذهنم هست، این هدفی که تو مغزم هست باعث میشه که خستگی من در بره. من این نکته‌ای که پی بردم اینه که من یه ذره چاق شدم. ببینید یه ذره شکم در آوردم و این واسه اینه که من توی این چند روز همش دارم غذای ناسالم می‌خورم. بعد از این چالش حتما دوباره باید برم باشگاه. ما الان یه جایی هستیم که واقعا خیلی خفنه. ما واقعا اینجا رو بعد تو روز میومدیم. الان ما از این خیابونه رانندگی کردیم. سمت چپمون دریاچه بود، سمت راست کاملا کوهه. همه جا کوهه. چپم همچنین، چپم کوهه. خیلی طبیعتش خفنه و فکر کنم تو شب یه ذره معلوم باشه. البته اگه معلومم نباشه دیگه منو که میشناسی. من یه راه حلایی دارم که یه کاری کنم که معلوم بشه. خب داشتم این آماده ای؟ چشات میبینه چیزی رو؟ درسته. حالا نگاه کن 1 2 اولیش. ببینید ما کجاییم بچا. این ورم کوه، خیلی خیابون خفنیه. آره همه جا کوهه. رد پای حیوان بچا. این پایین رد پای حیوانه. خب اینجاست، دقیقاً اینجاست. یعنی هر جا که ما میریم یه رد پای حیوان باید ببینیم. چه طبیعت بکری داره اینجا، چه طبیعت خفنی داره. الان اون بار بپره این بس. من به یک از آرزوام میرسم. یخ زدیم. چقدر ماشین خوبه، توش خیلی گرم حال میده. یعنی واقعا کاش این مسیر رو ما تو روز میومدیم. اگه تو روز میومدیم خیلی حال میداد. خب بچه‌ها بالاخره نرسیدیم هنوز. بالاخره رسیدیم که ماشین رو بزنیم توی شهر. ما دوتا ایرانیم توی قطب شمال ساعت 12 شب همینجوری الکی دارن میخندن. من فکر می‌کنم دیگه نمیرسیم.
شدم. ما به این داریم میخندیم که قرار بود 2 روزه برسیم، روز 5 و هنوز نرسیدیم. و فقط ما بیداریم میتونیم بخندیم به مسیری که 2 روز قرار بگیره. فقط ما میداریم. هیچ کس نیست. آها هیچ کس نیست. بیا پمپ بنزین رو ببین. پمپ بنزینشون هم خالیه، تعطیله، هیچ کس اینجا نیست. فقط خودمونه و هنوز نرسیدیم. یه ماشین رد شد. چاکرم. از مدت‌ها یه ماشین دیدیم. من شرمندم خدا وکیلی. چرا؟ یعنی این همه مدت منتظرم ما برسیم. چرا ما چشم به راه داریم؟ خدایش خیلی تجربه خفن شد. یه ساعت دیگه میرسیم هتل، فردا دیگه میرسیم. اگه نبندن راه رو میرسیم. فردا رو خدایش میرسیم. فردا اگه ببندن من با وسط اون راه خودم میکشم با هلیکوپتر. الان ساعت 12:48 است و ما 20 دقیقه دیگه تازه میرسیم به سمت هتلمون. و جالب بدونید که از اینجا تا خود نوردکاپ تقریبا 120 کیلومتر فاصله داره. فردا فکر کنم این 120 کیلومتر رو میرسیم. 3 ساعت، آره 3 ساعت رو دیگه فردا میرسیم. خدایش میرسیم. آره ما تقریبا رسیدیم سمت این هتلی که برای امشب کرایه کردیم. البته هتل هم نه، یه خونه است کرایه کردیم. بعد سبکش خیلی عجیبه، یعنی خونه معمولی نیست. اول از همه لوکیشنش رو شما ببینید توی نقشه. بچه‌ها لوکیشنش تو دل طبیعت اینجاست و دقیقاً همین بغلش هم یه دونه رودخونه باید باشه. آره یه دونه رودخونه است و این سمت هم کوه. اینجام که اصلا دریاست. خیلی جاش خوبه، خیلی سبکش خفنه. داره سیبل تیراندازی داره. آره سیبل تیراندازی هم داره. اینجایی که گرفتیم خیلی خرت و پرت داره، خیلی چیزای خفنی داره، ولی الان هوا تاریکه. من میگم فردا صبح بهتون نشون میدم. خب آقا اینم از اینجایی که ما کرایه کردیم. همین ایجاد راحته؟ عالی آجا. ببین خدا رو شکر بینمون فاصله هست، یعنی به هم چسبیده نیست. بچا این جایی که ما گرفتیم همونجوری که بهتون گفتم خیلی خفنه، ولی فردا صبح بهتون نشون میدیم. الان ما وسیله‌مون رو گذاشتیم اینجا. به شاخ گوز رو ببینید. واقعی بود نه؟ آره شاخش واقعیه، استخونه واقعیه. یه دونم اینجا داریم، اینم واقعیه نه؟ آره اینم واقعیه. من حدس زدم دکور باشه، نه واقعیه. یارو چه آدمیه دنسرویس. اگه ببینیدش تعجب می‌کنید فردا. ولی خیلی خفن اینجا رو ساختن. چوبش تازه. اصلا آدم احساس می‌کنه چه می‌دونم، احساس شادابی بهش دست میده. من عاشق چوب تازه اینجوری هم خیلی خوبه. از یک تا 10 شاید خسته ای. نه واقعا نمیدونم تو رانندگی کردی، تو همه کاری کردی. من 7 خسته. من خسته میشه گفت 7. آقا هر جا که هستید امیدوارم که شب و روز شما بخیر باشه. فردا صبح میبینمتون. صبحتون بخیر و به به. اینم از هتلی که ما کرایه کرده بودیم، هتل هابیتا. ببینید چقدر خوشگله. درشو ببندم که گرمای این داخل خارج نشه. و بله بچا این هتلیه که دقیقاً به سبک هابیتا توی فیلم هری پاتر ساخته بودن و خیلی قشنگ ظاهرش. مثلا یه دونه کلبه خیلی کوچولوئه، این بغلش هم همچنین و سرجم تمام کلبه‌ای که اینجا وجود داره به این سبک ساخته شده و خیلی خفنه. ما دیشب خیلی دیر دیگه رسیدیم اینجا، نتونستم اینا رو براتون فیلم بگیرم. آقا ما دیشب از این خیابون اومدیم داخل، ماشین منم اون بیرون پارکه. آقا این موتور رو ببینید. اون کسی که اینجا زندگی میکنه سوار این میشه و با این دستگاه یخشکنی که اینجوری داره میاد اینجا راه درست میکنه و یخا رو میشونه. دوباره رد پای حیوان که فکر کنم سگه. هلا I had a charger. If you had written to me, I have a charger there. Oh, thank you so much. آقا اینم رئیس اینجا. خیلی آدم کولیه. Thank you so much. Yeah. The street in Norway and Sweden is not so good. It's good, but you don't have autobahn. No, we definitely not autobahn. Norway don't know about the words autobahn. We have some kind of highway. Yeah. What's your name? Frank. My name is Frank. Nice to see you, Frank. اینجا مایه هم میشه گرفت. بعد اونجا حمام توالت اینجاست. بعد بالای تپه می‌بینی. بالا تپه یه دونه از این چادرای خیلی کوچیک داره که اونجا میشه کرایه کرد. آفرین. مثل اون شیشه ای است. رو شیشه نی رو چادر. شیشه‌اش ولی کمتره. بعد من اینو از خاص کرایه نکردم چون که ما تو شیشه رفته بودیم و دیشبم شفق قطبی نداشتیم. یه ذره فقط ستاره داشتیم. مثلا همین گفتم خیلی دیشب خیلی حال داد. هم خیلی خوب. خیلی خوب. اینجا قشنگه. به یارو گفتین ماشین تو چیز کنین یا نه؟ آره یارو بهم گفت میتونی بزنین تو شارژ دمش گرم. منم میزنم. خیلی خوش رو بود. خیلی من اومدم اینجا من تو آلمان همچین کسی ندیدم. اگه حوصله‌اش سر رفت دنبال یکی بود با حرف بزنه. اومده بود تبرم پشت کولش بود. رو همه چی اوکی گفته الان می‌خوایم آتیش روشن کنیم. اومده برامون چوب خورد کرده. بیا بهت نشون بدم. همه چیزو این دوستمون آماده کرده. دمش گرم. بعد بهم گفتش که اینجا معمولاً کلبه است، تابستونا میتونی بری داخلش آتیش بزنی، اونجا میتونی بشینی، آلاچیق داره ولی الان راش بسته شده. ببین شومینه داره اون داخل. آره ببین تا کجا برف اومده. حال کردم با خیلی من همچنین خیلی به اینم از این اتاق هابیت دیگه. ببین اونجایی که پنجره است تا اونجا برف اومده. فرض ما الان باید پایین باشیم ولی تا اونجا برف اومده. خیلیه. بالای سقفش هم کاملا با برف پوشیده شده. و اینم از آشپزخونه این هتله. بریم آشپزخونه‌اش هم باز کنیم. به
به اینم از آشپزخونه‌اش، اینم از بساط صبحانه ما برای درون. خیلی گرمه، خیلی خفنه. امیر فرض کن اینجا مثلا داری ظرف میشوری، بعد اینجا رو ببین. بچه‌ها نمیدونم معلومه ولی ببینید تا کجا برف اومده. این قشنگ تا اندازه سر من برف اومده. عجب آشپزخونه. بعد این ورم همچنین. این ورم اگه ببینید قشنگ تا اینجا برف اومده. اوه یخچال این پر از خالیه. هیچ چیزی نیاز نداره. دو تا کافی بزارم. یه سوسیس تخم مرغم کنار کافی. بعد بریم پای آتیش بخوریم. به به آقا بریم صبحونه‌مون رو به سبک مامان امیر بزنیم به بدن. سوسیس تخم مرغ میخوام مخصوص خودت. عریض باخر اگه اینجا بود این اولین چیزی که میگم همین بود. ای جانم چه رزو برزی میخوره. آقا سوسیس تخم مرغ ما هم داره کم کم آماده میشه. چای ما هم که آماده است برای مامان امیر. منم یه دونه از این کافه چای لاته ها گذاشتم. بچه‌ها اینا خیلی خوشمزن. اسمشون چای لاته است. بعد آسیاییه. نمیدونم مال تایلند مال کجاست. خیلی خوشمزه است. من اینا رو میخورم صبح حال میکنم باش. دارم از گشنگی میمیرم. ای جانم معلومه که این دوستمون واقعا خیلی کاربلده. بچه‌ها 3 لایه اینجوری، 3 لایه اینجوری و بعد همین کارو تا بالا ادامه میداده. یعنی قشنگ 4 تا 6 چوب خیلی خوب رو هم گذاشته. و آقا حواست باشه. پشت تو ببین. چقدر خوشگله نه؟ بذار بیام بگیرم ازت. بیا. بذار بگیرم ازت. نمیدونم من املت با هم باید ببینیم. باشه بیا. ما بریم یک ذره مواد آتش‌زا بریزیم رو چوب. خیلی قشنگه. دایی جان عجب طبیعتی داره. این پشتم دریاچه است. اینجا دریاچه است کاملا یخ زده. خیلی خفنه. این دم کسایی که اینجا زندگی میکنن که مثلا پیر نمیشن. عجب جای دایی جان. خدا بود جای همه خالی. جای همه خالی. عجب سوسیسیه. عالیه. جای همه خالی. جاتون خالی بچه‌ها. خب آقا این دوستمون فرانک اومده پیشمون و ببینید که چقدر عکس از شفق قطبی داره. اینا همه اینا اینجاست. All of this is here, yeah? Yes. In this location. No northern light here. بعد از شانس بعد ما دیروز ولی نداشته. شفق قطبی نبوده. این برای یک عکسی که نشون داد برای پریشب بوده. خواستگاری کرده یه نفر. به به. بدبختی خودشو با این نورا شروع کرد. Very very cool. از شانس بعد ما دیشب ندیدیم. خب امیدوارم امشب تو راه برگشت بتونیم ببینیم. بچه‌ها ما مخ این دوستمون رو زدیم. یه دوری با این موتوراش بزنیم چون گفتم خیلی دوست دارم ببینن که چجوریه. Thank you فرانک. بعد این کراش هم بذاریم رو سرمون. آره. خب حاج آقا آماده؟ شکری. Let's go. به به. جانان. یا باشد فرانک با فرانک باشد. فرانک اومده بیرون. به به آقا ما بریم پشت آقای فرانک بشینیم و یه تور خوشگل داشته باشیم. اوکی؟ Yes, let's go. آقا عالی بود خیلی حال میده. داشتم این چطور بود؟ خیلی حال داد خدا وکیلی. اگرم میذاش خودمون برونیم یه بر نمیگشتم. ازش پرسیدم گفتش که گواهینامه مخصوص میخواد چون اگه بری تو دریاچه یا بری تو آب یا مثلا با سرعت 100 تا رو سنگ بری به اینجا باید چیز باشی بلد باشی. خیلی خفن بود خیلی حال داد ولی ببینید چی بیشتر از این حال میده. بریم به مقصد. هر چیز خوبی یه پایان هم داره. البته ما هنوز به پایان نرسیم ولی به پایان تحویل دادن این هتل رسیدیم. یه خداحافظی کنیم. Thank you فرانک. دم این فرانک گرم. خیلی من باحال حال کردم. بعد لینک این ام بی بی و هتل این دوستمون هم من براتون حتما توی دیسکریپشن ها میذارم. دوستانی که تو نروژ هستن حتما میان بهش سر بزنن. خیلی آدم کولیه. میگم وایسا بریم شکارم بکنیم با هم. گفتم نه دمت گرم. آقا خب دیگه ما خداحافظی آخرام با اینجا کردیم و بریم به سمت قطب شمال سلام کنیم. به سمت چقدر دیگه میرسیم؟ فکر کنم 2.5 تا 3 ساعت اینجا فاصله داره. اگه تو نقشه نگاه کنی زیاد نیست فاصلهش ولی چون که اینجا اتوبان نداره و راهشون خیلی پیش در پیچه اصلا نروژ نمیدونم اتوبان چی است بعد واسه همین خیلی طول میکشه 2 ساعت تا 3 ساعت میکشه.
وای جلو رو ببین امیر، ما اینا رو تو شب ندیدیم. هولی دریایی که وصل میشه به خود شما. بعد اینجا چیزام داره، نهنگ قاتل هم داره، بهش میگن اورکاس هم داره. بهش نشون دادم به فرانک اینجا پر از اورکاسه. اگه از واسه من دیدم مثلا برای من عادی شده چنین چیزی. ولی من تو زندگی تا الان اورکاس ندیدم، مثلا من اگه ببینم خیلی حس خفنی بهم دست میده. داشتم طبیعتشون چطوره؟ بهشت خدایی. میخوام گریه کنم. گریه هم نمیاد. یادت میاد من بهت گفتم که یه جایی برام از اونجایی که اون سری بهت گفتم خفن‌تر خانه شدی؟ بزن قدش. آقا این طبیعتی که شما اینجا دارید می‌بینید، من خودم به شخصه هیچ جای دنیا ندیدم. یعنی واقعا خیلی خفنه، خیلی خاصه. هر چقدر من از این زیبایی بهتون بگم بازم کمه. کوه، آب دریا به این خوشگلی، آب دریاشون تمیز، این آب دریاشون تو دهنه خیلی تمیز و خوشگله. خودتون ببینید چقدر قشنگه. اصلا آدم لذت میبره اینجا. یعنی هیچ وقت سیر نمیشه به نظر من از این طبیعت. آقا این ماشینا رو ببینید، دمشون گرم. من بهتون بگم اومدن تور. 3 تا ماشین با 4-5 تا راهنما، 2 نفر 3 نفر توریست از بعد جیپ آوردن. از این جیپا که تو آبم میتونه بره بدون هیچ چیزی راهنما با تسلا خودمون داریم. آره با ماشین برقی اومدید اینجا. یس ما ایرانیم ولی ویو رو ببینید. این دریاست، این همون دریایی که نهنگ قاتل هم داره. بعد اینجا قلمرو وایکینگ ها بوده. ما اومدیم تو قلمرو وایکینگ ها، یعنی رگنار داداشم فلوکی اینجا بودن. این سمت هم ببینید چه کوه خفن این پشته. بذار من این سر بزنم لبا. ولی همه اینا یخن اصلا. یس حال کردی نیافتادم؟ زهر ما رو بخن. حال کردی نیافتادم؟ خودش نزدیک بود بیافتادم. یارو خیلی سره. امیر تو نیا جوردک دنبال تو. نه حاجی خیلی سره. من پشیمون شدم نمیتونم برگردم. بچه‌ها خیلی سره ولی میخوام تا اون صندلیه برم. حاجی بیافتم دست پام که نمیشکنن. چجوری دارم راه میرم؟ اینجا اوکی. میدونستم. یس رسیدم حاجی. بالاخره رسیدم ولی بعد افتادم این چیزی نشد. و به آقا اینجا که اصلا یخ نداره میتونم وایسم. طبیعتو چقدر اینجا زیباست. واقعا آدم حال میکنه. آقا حمید گل ما الان توی شمالی ترین نقطه نروژی. من همین الان خوردم زمین. حاجی من پشیمون شدم امیر. نه از این گوشه میام. اوکی اینجا سنگم داره. هر وقت بیفته میگم دوباره افتادم. لگنم داره درد میاد. آقا امیر یه جوری میخواد بره که نیفته. برو نه چیکار کنی امیر برو. منو مسخره می‌کردی نه؟ منو مسخره می‌کردی برو. تنوراتی رو از اون گوشه بری. هولم نکن. برو میتونی. چی میتونی بخوای؟ برگرد بهتره. دو تا سمور آبی این پایینن. چقدر اینا خوشگلن نه؟ آخه سمور آبی من نمی‌دونستم تو این دریا زندگی میکنن. آجی صداشون تو شب برگشتم سمت. آقا مجید اسقر آقا برگشت. گفتم مجید برگشت. مجید کلمه مجید اسم جادوییه. به هر چی میگی برمیگرده. بچه‌ها اینجا فوق دریایی هم زیاد داره. حالا اگه شانس بیاریم میتونیم ببینیم. بعد بعضی وقتا پنگوئن هم داره. من هر چقدر راجع به این طبیعت بهتون میگم بازم کم. اصلا زبونم بند اومده. فقط دارم ویدیو میگیرم. اصلا نمیدونم چی بگم. هر چقدر به شما میگم این طبیعت خیلی خفنه، خیلی خوشگل آدم بیاد چیز کنه. نمیشه. یعنی ما بعد شما رو حتما براتون داریم بذاریمتون اینجا تا بفهمید چقدر این طبیعت خفنه. من واقعا نمیدونم یه طبیعت به این زیبایی تو زندگیم تا الان ندیده بودم. مونده چپو ببین اصلا نگاه کن کوهاشون هم خفنه. فرمشو ببین انگار یه تیکه کیکه. ما همین الان وارد یه تونلی شدیم که خودتون ببینید بچا تونل اینجوریه و این تونل از روی دریام رد میشه. یس حالا نمیدونم از روی دریا یا از زیر دریا اینو الان نمیدونم ولی الان میتونیم بریم بفهمیم. اینجایی که ما می‌خوایم بریم روی جزیره است. یعنی بالاترین قسمت نروژ یه دونه جزیره است که دقیقاً همین بالاست و قراره که برسیم دقیقاً به این بالا. گوشام
گوشام گرفت امیر، تو هم همچنین؟ آره آجی پشمام، خیلی فشار اینجا زیاده. وای انگار بود نشستم پشت یه جت. من گوشام گرفت واقعا. منم همچنین. ببین برای یه ویدیو گوشم همه جامون گرفته. خدا شکر. تو رو خدا لایک و ساب یادتونه. تو رو خدا راست میگه. بچا لایک و ساب یادتون نره. به خدا ما واقعا در سرویس شده و این لایک و سابایی که شما میکنید باعث میشه که این ویدیو وایرال بشه، ویو بیشتری بخوره و اون کسی که تو یوتیوب داره کانتنت خوب میسازه به حقش برسیم. آقا ما الان دقیقاً زیر اقیانوسیم. مهران یه چی بگم، میگه به دریا رفته میداند مصیبت‌های طوفان رو. نگاه کن ما الان 10 تا دریا گذروندیم. از ما بیشتر کسی نمیفهمه مصیبت. بچه‌ها خیلی حس خوبی دارم که بالاخره داریم میرسیم، بالاخره این ویدیو داره تموم میشه و اون هدفی که داشتیم با اینکه چند بار ما فکر کردیم که بهش نمیرسیم، فکر کردیم که الان باید گیواب کنیم و خیلی سخته و چه میدونم شاید از هر لحاظی نتونیم کار انجام بدیم. خوشحالم که هیچ وقت گیواب نکردیم. الان داریم به اون هدفمون میرسیم. یه هدفی بود که واقعا خیلی بزرگ بود. از این قضیه خیلی خوشحالم. ما با 34% میرسیم و اینجایی که الان اومدیم هیچ جای شارژ نداره، هیچ جا. یعنی اگه برگشتن شارژمون نرسه میرسه. خیلی راحت. من ایمان دارم به تسلا، ایمان دارم. نباشه صلوات. میرسه، ایمان دارم. اینا رو میبینید؟ اینا برای اینه که وقتایی که برف میاد اینجا و کولاک میشه خیابون رو باش میبندن و این خیابونا مسدود میشه و اکثر مواقع توی زمستون اینجا رو میبندن. من واقعا بازم دارم میگم ما شانس آوردیم امروز هوا خوبه، این هفته هوا خوب بوده، برف خیلی خیلی زیاد نیومده که ما تونستیم برسیم اینجا. یعنی واقعا میگم یکی از بزرگترین شانسمون همین بود. واقعا اینقدر قشنگ زبونم بند اومد. نگه دار من بپرم پایین ببینم. نگه دارم اینجا بذار یکم جلوتر. نه یه جوانی که به خاطر طبیعت زیبای نروژ خودش رو کشت. بچه‌ها به خاطر سرمای زیاد لب پایین من پاره شد لامصب. دماغم هم که خوردم زمین. آقا این ورودی نورد کاپ، یعنی دقیقاً شمالی ترین نقطه اینجا که خدا رو شکر نبستنش و بازم میگم خدا رو شکر برف اون قدر نبوده که بخوان اینجا رو ببندن. ما الان تو قطب شمالی کره زمین هستیم، یعنی دقیقاً تو قطب شمالی. چیه خط قطب شمال رو رد کردیم. خیلی وقت رد کردیم. مثلا تو سوئد بود ما خیلی وقت دیگه رد کردیم. شما خودتون این حجم از برفو ببینید. وای هیچاش همشون خطرناکن، یعنی ماشین اگه سر بخوره دیگه الفات سلامات. آره آخرین بلاک که یاد بود امکان. ما بالاخره داریم میرسیم. همین 11 کیلومتر مونده. بچه‌ها واقعا یه همچین طبیعتی کجا پیدا میشه؟ من که اصلا هیچ دیگه نمیبینم. همه جا فقط سفیده، چپم همچنین، راستم همچنین، هیچی نمیبینیم. فقط داریم میریم. در اصل توی تابستون بعد اینجوری باشه، اینقدر خوشگل باید باشه توی تابستون، ولی الان تو زمستون اینجوریه، یعنی هیچی آدم نمیبینه. خیلی جالبه. وای که چقدر برف اومده امیر، چند متر برفه. وای 5 دقیقه دیگه میرسیم، 5 کیلومتر دیگه مونده. بالاخره بعد از 6 روز توی روز 6 داریم میرسیم. باورم نمیشه. آقا دیگه از اینجای مسیر واقعا جلومون رو نمیبینیم. یعنی ببین 2 کیلومتر مونده. واقعا هیچی نمیبینیم خدا وکیل. یعنی ما جاده رو نبینیم و بریم این پالیش. اگه بیافتیم پایین دیگه تمام درس به چا دایی جان طبیعت رو نگاه. نورد کاپ 500 تموم شد. چقدر آدم اومده اینجا. اینا حاجی زودتر از ما رسیدن. چرا؟ این یکی رو نگاه، من موندم این ماشین قرمزه چجوری اومده این همه راه بالا. رسیدیم. غمگینم برگردیم. باورم نمیشه بالاخره رسیدیم. خیلی خفن. هیچی معلوم نیست. جلو رو ببین اصلا یخو ببین چقدر یخ. من باورم نمیشه چقدر یخ، چه هوایی. هوا کاملا ابری سرد. آقا ما بالاخره رسیدیم. وای خیلی حواست باشه همه اینجا سره و یکی از توریستی ترین جاهای این قسمت این منطقه است. این پایین دریاست، یعنی اقیانوس دیگه، کلی صخره و اینجا مقصد ما بود که قرار بود با تسلا بیایم. اینه که اینجا رو میبینید نماد کره زمینه. ذره توضیح بده راجبش. این نماد کره زمینه. آفرین. بذار توضیحات کاملش من بدم. اینه که شما دیدید نماد کره زمین بود. آگه خیلی تو توضیح بیشتر دادی. آره حسیبیم شد به تو. نماد و نشانه. آره من نشانه فکر اضافه می‌کنم اینو تو سال 1970 زدن و یه جور نماد صلح، دقیقاً در اساس محور کره زمین ساختنش. آره. از آهن هم از جنسش. بر اساس محور کره زمین ساختن و جنسش هم از آهنه. توضیحات کاملش هم براتون حتما توی دیسکریپشن لینک میذارم که بتونید اونجا برید و بخونید. ولی این چیزی که شما می‌بینید توی شمالی ترین نقطه قاره اروپا کاشته شده. یعنی ما الان شمالی ترین نقطه قاره اروپاییم. نزدیکترین نقطه به
قطب شمالی. آره. بعد جنوبی ترین قسمت قاره اروپا میشه که همونجایی که تو استانبول هست. استانبول رو به دو قسمت تقسیم کرده، قسمت آسیایی و اروپایی و من اونجام بودم. یعنی من یک ماه پیش تو جنوبی ترین نقطه بودم، الان تو شمالی ترین. هفته دیگه هم تازه دبی ام. قاره آسیا. به آقا اینجا صف وایسادم برای یه عکس. چقدر خوشگله، چقدر خوشگله، خیلی خفنه. بالاخره رسیدیم. یس، باورم نمیشه. بالاخره رسیدیم با یه ماشین برقی تونستیم بریم به شمالی ترین نقطه قاره اروپا. یکی از سخت ترین و یکی از قشنگ ترین چالش‌های بود که دقیقاً خسته شدیم ولی ارزششو داشت. به نظر من زیاد خسته نشدیم، اوکی بود. مثلا اگه با ماشین بنزین میومدیم نمیتونستیم تو ماشین بخوابیم، ولی به جاش مثلا روزی 1.5 ساعت یه ساعت کمتر وقت در میدادیم، ولی من کاملا راضی بودم با همین ماشینم. مهم هدف اون نه، مهم لذت بردن مسیر. دقیقاً مهم همون بود. اینجا هم که من میبینم واقعا یاد فیلم وایکینگا میافتم، خیلی شبیه. یعنی دقیقاً شبیه همون جایی که وایکینگا میومدن با کشتی لنگر مینداختن. نه آقا بعضیا الان اومدیم نگاه کردیم یه سری سنگ هست. آره خب مثلا این وقتی که اومدن اینجا اما اوپا ماما 19 سالگیش با مام بزرگ و با بزرگ و مامانش اومده اینجا اینو یادگاری گذاشته. کلی چیزای دیگه هست. اینجا قفل میزنن. اوپا یعنی با بزرگم. آره نگاه کن همیشه تو قلبم. اینجا چه چیزای باحالیه. خفنه، خیلی باحاله. یس، بالاخره تمام شد. بالاخره تونستیم برسیم. بچه‌ها از پس این چالش هم تونستیم بر بیام و خیلی بابت این موضوع خوشحالم. امیدوارم که شما از این ویدیو لذت برده باشید. بابت این ویدیو خیلی ما هزینه کردیم، خیلی وقت گذاشتیم و شما تمام این پروسه رو تو این چند ساعت دیدید. اگه از این ویدیو خوشتون اومده حتما این ویدیو رو لایک کنید و کانال منم سابسکرایب کنید. این بزرگترین کمکی که میتونید به من بکنید. کانال امیرم میذارم توی دیسکریپشن. عشق منید، عشق گرید و تا یه چالش دیگه، تا یه ویدیو دیگه. بای بای.